آیا این امکان وجود داره که این کوه روزی زیر آب بوده؟ آیا واقعا عمر کره زمین ما برمیگرده به 4-5 هزار سال پیش، اونچه که ادیان ابراهیمی از اون یاد میکردن؟ و داروین در کمال حیرت برای نخستین بار از چند میلیون سال یاد میکنه. حالا ایوحال این داستان‌ها رو برد زیر سوال. وقتی این داستان‌ها میره زیر سوال، این کتاب‌ها میره زیر سوال، این کتاب‌ها بره زیر سوال، پیامبرانشون میرن زیر سوال و خب سلسله مراتب رو میتونید بگیرید و برید تا انتها. داروین معتقد هست به این اصل بزرگ: به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید، نه چی اندیشیدن. قصد او قتل خدای ادیان ابراهیمی نبود، اما این اتفاق رخ داد لاجرم. میگه مثل اینکه ما روی این خدا نمیتونیم حساب کنیم. اینکه علم به یک سری مسائل دسترسی هنوز پیدا نکرده که دلیل مناسبی برای این نیست که ما داستان‌های تخیلی بپذیریم. داروین از پیوستگی در حیات صحبت میکنه و اینکه هیچ موجودی در یک روز خلق نشده امکان نداره. کار علم اینه که عقب نشینی بکنه، بره و خودش رو دقیق تر بکنه، بره ایدهش رو تدقیق بکنه و برگرده. یک شیر دریایی رو باز کنید، در بالاهای او 5 استخوان میبینید، 5 انگشت شماست. شما یک خفاش رو بالاش رو باز کنید، شما 5 انگشت میبینید. همون تعداد استخوان‌ها رو داره. تناسب‌ها متفاوت هستند. 700 میلیون سال هست که الگوی حیات هیچ تفاوتی نکرد. هیچ. میان ما و یک سیب، این سیبی رو که شما گاز میزنید، 50% ژن مشترک است. 50% نیم. اصلا اشرف مخلوقات یعنی چی دقیقاً؟ چرا این کودک بازی در این سن و سال در رنج از بین بره؟ به راستی که در حیات عدالتی نیست، منطقی نیست، اخلاقی نیست، اما چقدر که باشه است. چندی از عمرمون که میگذره معمولاً اکثریت قریب به اتفاقمون این سوال برامون به وجود میاد که ما کی هستیم؟ چی هستیم؟ چرا هستیم؟ اصلا چگونه هستیم؟ و به این پرسش واحد پاسخهای متفاوتی میدیم که این تفاوت در پاسخها به مسائل متعددی بستگی داره. این که در چه قرنی از تاریخ به دنیا اومده باشیم، این که طول و عرض جغرافیاییمون کجا بوده وقتی به دنیا می اومدیم، در کدام کشور به دنیا می اومدیم، تو چه جامعه‌ای، در چه خانواده‌ای، با چه سطح اقتصادی. حتی به عنوان مثال اگر در یک خانواده مذهبی به دنیا اومده باشیم، نگاه ما اینه که یک خالقی، یک عامل هوشمندی ما رو خلق کرده و داستان ما این گونه بوده که در بهشت بودیم و از نوادگان آدم و حوا هستیم، خبطی کردن، سیبی رو چیدن و خب ما هبوط پیدا کردیم به زمین و الان مأموریت ما در زمین عبادت کردنه، پروردگار رو پرستش بکنیم و بتونیم او رو بشناسیم و اگر در این آزمون سربلند بیرون بیایم برمیگردیم به همون جایی که توش بودیم و این آزمون این گونه است که اینجا از بسیاری از مسائل منع میشیم که همه رو اونجا به ما میدن با همون توصیفات اساطیری که از داستان‌ها قطعا شما هم خوندید، با اون جوی‌های پر از شراب و عسل و این صحبت. اگر 200 سال، 400 سال، 700، 800 نه 1700 800 سال پیش هم متولد شده باشید و این پرسش در ذهن شما شکل بگیره و در پاسخ مواجه بشید با یک همچین داستان اساطیری اثبات و ابطال ناپذیری، احتمالاً خواهید پذیرفت. حتی اگر نپذیریدش هم گزینه آلترناتیو اثبات و ابطال پذیر دیگری ندارید که بتونید ارکانش رو صحت سنجی کنید. بوده در اعصار مختلف، در سده‌های مختلف افرادی که این گونه فکر نکنن، اما تعدادشون واقعا انگشت شمار بوده. تا میرسیم به سال 1859 که کتابی منتشر میشه به نام منشأ انواع و به شکل رسمی بروز و ظهور پیدا میکنه فردی به نام داروین و زل میزنه در چشم شما، میگه این چیزی که بهش میگید خلقت، به نظرم باید تو اسمش یه مقداری تردید بکنید. شاید بهتر باشه بیشتر فکر بکنید، حداقل اسم دیگه‌ای براش انتخاب بکنید. اگر احساس میکنید این چیزی که بهش میگید خلقت رو یک خالق هوشمندی، یک عامل هوشمندی انجام داده، بازم به نظرم بهتر یه مقدار بیشتر فکر بکنید. اگر فکر میکنید اون خالق و اون عامل هوشمندی که به زعم شما این خلقت رو انجام داده، عادلانه این کار رو انجام داده و تفکرش حاوی عدالتی هست، عذرخواهی میکنم ولی این گونه نیست. یا حتی اگر فکر میکنید اخلاقی پشت این قضیه هست، اون هم شرمندتونم، این گونه نیست. ما حاصل گزینش طبیعی هستیم.
شاید این اشتباه از اینجا سرچشمه میگیره که ادیان عمر انسان رو برای شما 4000 سال، 5000 سال، 7000 سال یا حتی شاید بیشترینش آیین زرتشتی هست که عمر انسان رو 12000 سال تخمین میزنه. این بابت اشتباه شما باشه که این گونه فکر میکنید و فکر میکنید که انسان دفعاً واحداً این گونه متولد میشه یا بقیه حیوانات و گونه های مختلف. اما کمی این لنز رو بازتر بکنید، برگردید به تاریخ. فقط گونه ما که البته گونه ما هم نیست دیگه، ما هومو سیپینز هستیم. فقط گونه هومو سیپینز عمرشون به 200-300 هزار سال پیش برمیگرده و اگر انسان‌های راست قامت رو هم بخواید در نظر بگیرید باید برید عقب، یعنی این تاریخ به میلیون‌ها سال قبل برمیگرده، جایی که ما منشعب میشیم از شامپانزه ها، منشعب میشیم. این رو دقت بکنید، برمیگرده شاید به 6 الی 7 میلیون سال پیش. و اگر کمی دقیق تر به طبیعت نگاه بکنید بهتر درک میکنید که این گزینش طبیعی چگونه شکل گرفته و ما نیاک مشترکی داریم. شما ممکنه بخشی از وجود خودتون رو در یک درخت هم ببینید. نه چرا درخت؟ اگر پت تو خونه دارید سگتون رو کمک کنید فقط بایسته. در این حالت ایستاده دقیق تر که بهش نگاه میکنید میبینید استخوان‌بندیتون یک مدله، اندام‌ها کاملا مشابه، سیستم‌های بدنی مشابهه. چشم‌ها رو در جلوی جمجمه می‌بینید. به دست و پاها تعدادشون دقت بکنید. به تعداد انگشتان دقت بکنید. به ساختار بدن دقت بکنید. به سیستم بدنی، سیستم عصبی، گردش خون، گوارش، قلب، ریه، کبد، کلیه. همشون شبیه همن. همه یگونه کار میکنن. به ساختار دندون‌های خودتون و پتتون، به عنوان مثال سگتون دقت بکنید. عجیب به نظر میرسه تغییراتی داریم نسبت به هم، چون نیازهامون متفاوته و گزینش طبیعی با ما این کارو کرده که تبدیل به دو گونه مختلف بشیم. به ساختار گوش و شنواییش دقت بکنید. به اندامهای حسی مشابهتون دقت بکنید. متوجه میشید که اگر کمی بیشتر به طبیعت دقت بکنید میتونید ذره ذره خودتون رو در تمام اجزای طبیعت ببینید و این شامل یک پیوستگی است که اگر برگردید عقب این پیوستگی به ویژه در ژن شما تا 96 الی 99% با یک شامپانزه ممکنه همسان باشه. راجع به فرگشت میخوام صحبت بکنم باهاتون و از دکتر حسام نوذری دعوت کردم به فیوز و خیلی سپاسگزارم که دعوت بنده رو پذیرفتید به فیوز. میدونم که سرشار اطلاعات هستید در این رابطه. دلم میخواد بریم و بپردازیم به داستان فرگشت، از اطلاعاتون استفاده بکنیم. من میدونم که فرگشت قبل از داروین، حتی قبل از میلاد مسیح هم نه این گونه متقن ولی بهش فکر شده بود. یعنی افرادی بودن که کمی دقیق‌تر به طبیعت نگاه میکردن و نتایجی نه به این دقت اما شبیه این گرفته بودن. کمی راجع به تاریخچه فرگشت و اصلا اساس شکل گیریش برامون بگید. درود بر شما و بینندگان گرامی شما. دقیقاً برای سده‌ها بسیاری از فرهیختگان روی کره زمین به فرگشت فکر کرده بودند یا شاید کم و بیش پی برده بودند و تا این چارلز داروین نیست که برای نخستین بار از واژه فرگشت یا اِوولوسیون استفاده میکنه. ما پیش از اون دانشمندان دیگری رو داریم که از این واژه استفاده کردند. دو واژه‌ای که داروین وارد قلمروی علم میکنه، یکی بخت هست و یکی گزینش طبیعی. اما سری بزنیم به خود چارلز داروین که وقت بینندگان شما رو نگیرم. جوانی هست، 22 ساله، عازم یک سفر 5 ساله دریایی در نیمکره جنوبی. 22 سال تنها سن داره. چارلز داروین از یک خانواده ثروتمند و فرهیخته است. به پدر او نگاه کنید، به مادر او، به پدر بزرگ او، به مادر بزرگ او، در فرهیختگی، در شرافت، در بزرگی، در صداقت، در راستگویی. در دامان یک چنین خانواده‌ای هست که داروین رشد کرده با یک کشتی علمی بسیار مجهز که دربار انگلستان هزینه اون رو پرداخت کرده، اما خود داروین هزینه شخصی خودش رو پرداخت میکنه از طریق خانواده به نیمکره جنوبی. و داروین شروع میکنه به مشاهده کردن. برای نمونه در بالای کوه فسیل میبینه، فسیل هایی که مربوط به جاندارانی هستند که روزی در دریا زندگی میکردن
و از خودش میپرسه آیا این امکان وجود داره که این کوه روزی زیر آب بوده؟ و اگر زیر آب بوده، آیا واقعا عمر کره زمین ما برمیگرده به 4-5 هزار سال پیش، اونچه که ادیان ابراهیمی از اون یاد میکردن؟ و داروین در کمال حیرت برای نخستین بار از چند میلیون سال یاد میکنه. دست پیدا میکنه به استخوان‌های دایناسورهای درشت جثه. میدونید که دایناسورها از بین نرفتن، هنوز هم با ما هستند. دایناسورهای درشت جثه از بین رفتن. زمانی که شما به یک کبوتر، به یک خروس نگاه میکنید، به یک دایناسور دارید شما نگاه میکنید. دایناسورهای درشت جثه از بین رفتن. و بعد نگاه میکنه به موجودات متفاوت، شباهت‌هایی که میان اونها هست و چگونه خودشون رو وفق دادن با محیط. همه اینها رو روی هم میگذاره. شروع به نگارش میکنه. جاندارانی رو که کشف میکنه برای نخستین بار، اونها رو نقاشی میکنه. یک نقاش هنرمند هم با اوست و مرتب اینها رو به انگلستان میفرسته، تا جایی که زمانی که به انگلستان برمیگرده این جوان 27 ساله شهرت عجیب و غریبی پیدا کرده. و خب در اون زمان واقعا انگلستان مهد علم و دانش است. اصلا فوق‌العاده است. اون زمان دورانی است که فرهیختگی وارد اروپا شده. رنسانس فوق‌العاده است، خودش رو نشون میده همه جا. و جالب هست سلبریتی ها، افراد مشهور، خواننده ها نیستند، هنرپیشگان سینما نیستند. میدونید چه کسانی هستند؟ از شما میپرسم. قطعا دانشمندان و هنرمندان. دانشمندان بودن. یعنی شما برای افراد دانشمند سخنرانی میکردن، مردم بلیت میخریدن برن به اینها گوش کنن. اصلا فوق‌العاده است اون زمان. و داروین همونطور که گفتم این گزینش طبیعی و بخت رو برای نخستین بار وارد قلمروی علم میکنه. بخت که پیش از اون در قلمروی علم نبوده. probability، احتمالات. بنابراین در پاسخ به پرسش شما، بله درسته، بسیاری به فرگشت فکر کرده بودن. حتی پدر بزرگ داروین، اراسموس داروین، از این واژه استفاده میکنه. این رو هم به شما بگم، در فرهیختگی این خانواده، پدر بزرگ داروین و مادر بزرگ داروین در سالهای 1700 اعلام میکنند که ما نژاد سیاه و سفید نداریم، انسان داریم و اینکه زنان ما بایستی که به تحصیلات عالی دست پیدا کنند. در یک چنین خانواده این آدم بزرگ شده و چقدر که افتاده است، چقدر که مهربان هست، چه قلب بزرگی داره. و جالب هست همسر داروین بسیار متدین هست. هر هفته به کلیسا میره و زمانی که داروین برمیگرده و از فرگشت صحبت میکنه، از گزینش طبیعی صحبت میکنه، از میلیون ها سال که از عمر این کره زمین ما میگذره و اینکه چگونه میان ما پیوستگی است، در حیات پیوستگی است. از این واژه هم استفاده میکنه، پیوند در حیات، که در حیات بالایی و پستی نیست. فوق‌العاده است، اما پیوستگی هست. و آخرین کتاب خودش رو، آخرین اثر خودش رو به کرم خاکی اختصاص میده. به کرم خاکی. و ما امروز میدونیم که چقدر این موجود مهم هست در بقای حیات روی کره زمین. یک کرم. و برای اینکه یک پیام برای ما داره. در حیات پیوستگی است، اما بالایی خردی نیست. همه موجودات واقعا محترم هستند و اثرگذار. اما برگردم به همسر رو. داروین دلش نمیخواد که قاتل خدایان ابراهیمی باشه، به خاطر عشق به همسر. و جالب هست هم همسر خودش رو و هم کودکان خودش رو هر هفته خودش به کلیسا میبره، چون داروین معتقد هست به این اصل بزرگ: به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید، نه چی اندیشیدن. به همسر خودش که دستیار اوست، به فرزندان خودش جنین رو نشون میده. جنین میگه نگاه کنید به رویان، به جنین این لاک‌پشت، خرگوش، این حیوانات بزرگتر و انسان، همه عین هم هستن. امکان نداره تمیز بدید بین اونها در نخستین روزها و نخستین هفته ها.
امیدوار هستم شنوندگان شما، بینندگان شما بتونن ببینن تصویرها رو. نگاه کنید به رویان یا جنین حیوانات متفاوت، همه اینا هم هستن و از اونها میپرسه، همه اونها شبیه به هم هستن. اگه گفتید چرا؟ پاسخ به پرسش ها رو نمیده. به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید، نه چی اندیشیدن. بگذارید خود من تصمیم بگیرم. بنابراین شما یک آدمی رو دارید که مشاهده میکنه و مشاهده میکنه. یک مشاهدهگر خوب هست. آدمی رو دارید که راستگوست، با خودش در صداقت هست، خودش رو به چالش میکشه، دور و بر خودش رو به چالش میکشه، ادیان رو به چالش میکشه، دانشمندان دیگر رو به چالش میکشه، اما یک روشمندی علمی داره. به علم وفادار هست، به اصول علمی وفادار هست، به روشمندی علمی وفادار هست و به این ترتیب هست که برخلاف همه بزرگانی که پیش از اون بودن در سده‌های قبل که شاید کم و بیش به این راز پی برده بودن، اون رو با دیگران مطرح میکنه در کتاب سرشناس خودش که سرانجام اون رو منتشر میکنه و دنیای تاریک بسیاری از آدم‌ها رو برای همیشه به آتش میکشه. یعنی واقعا یک نورافکن روشن میکنه بر روی کره زمین ما. به راستی یاد و گرامی باد. همینطور پدر و مادر و خانواده و برادر و برادران و پدر بزرگ و مادر بزرگ او. البته آلفرد راسل والاس هم میدونم که همکاری داشت، یعنی فعالیت میکرد در این عرصه. به اندازه داروین شناخته شده نبود، اما میدونم که همکاری میکرد در این رابطه. اون هم با داروین در ارتباط هست و اون هم به این راز پی میبره. اما خب داروین پای محکمتری داره و پیش از اون وارد این مسئله شده بوده. بنابراین به اصرار دوستان خودش این کتاب رو منتشر میکنه، چون دقیقاً حق با شماست. در مقدمه اشاره کردم بهش، کتاب منشأ انواع سال 1859 اگه اشتباه نکنم. دقیقاً سال 1859. سالها صبر میکنه تا این کتاب رو منتشر کنه. دختر خردسال خودش رو در آغوش خودش از دست میده. پس از هفته‌ها و ماه‌ها بیماری و رنج فریاد میزنه که چرا این کودک بازی در این سن و سال در رنج از بین بره. به راستی که در حیات عدالتی نیست. این هم از داروین هست. به راستی که در این حیات منطقی نیست، اخلاقی نیست، اما چقدر که با شکوه هست. جایی تو صحبتتون فرمودید که داروین نمیخواست قاتل خدای ادیان ابراهیمی باشه، ولی خب واقعیت اینه که اسطوره‌های ادیان ابراهیمی رو به زیر کشید دیگه و این اسطوره‌ها میتونن پیامبرانی باشن و کتاب‌هایی باشن که این داستان‌ها رو نقل کردن. داستانی که انسان هبوط کرده از بهشت به زمین، شیطانی بوده که سجده نکرده به انسان و از بهشت اخراج شده و خب سوالم بعداً پیش نمیاد که چگونه برگشته به بهشت که وسوسه بکنه آدم و حوا رو که اون سیب رو بچینن. حالا ایو حال این داستان‌ها رو برد زیر سوال. وقتی این داستان‌ها میره زیر سوال، این کتاب‌ها میره زیر سوال، این کتاب‌ها بره زیر سوال، پیامبرانشون میرن زیر سوال و خب سلسله مراتب رو میتونید بگیرید و برید تا انتها. و قاعدتاً قصد او قتل خدای ادیان ابراهیمی نبود، اما این اتفاق رخ داد لاجرم. کما اینکه من با یک فعال در حوزه نشر صحبت می‌کردم، جالبم هست شما هم بدونید در ایران الان یکی از ژانرهایی که به شدت زیر تیغ سانسور میره در انتشارات، ژانری است که به فرگشت میپردازه. یعنی اصلا صحبت کردن در این رابطه به شکل متقن سانسور خواهد شد به خاطر همین تقابل دقیقاً. و هنوز همین نوع نگاه هست، یعنی مقاومت عجیب و غریبی به فهم این ماجرا پیدا کرده یا حداقل پسش میزنه. به عنوان مثال وقتی فرگشت از داروین رو ما مطرح میکنیم با کسی که تمایلات مذهبی داره، البته در نظر بگیرید که من اینجا الان قصد نقد نگاه مذهبی رو ندارم، اون مستلزم برگزاری جلسه بحث دیگری است که با 1-2 ساعت جمع نمیشه، قاعدتاً ساعت‌ها و شاید ماه‌ها زمان نیاز داره. اصلا قصدم این نیست. اما در مواجهه با اساساً فرآیندهای علمی همیشه این پاسخ رو ما میشنویم که علم ناقصه، علم که به همه چیز دسترسی پیدا نکرده، علم بارها و بارها دنده عقب گرفته و از حرفایی که زده برگشته و اشتباه کرده. و خب این رو ماها قبول داریم. یعنی این موضع غلطی برای ورود به این بحثه، چون کسی که فرایند علم رو درست نگاه میکنه، دقیق نگاه میکنه، میدونه که اصلا کار علمینه.
کار علم اینه که عقب نشینی بکنه، بره و خودش رو دقیق تر بکنه، بره ایدهش رو تدقیق بکنه و برگرده. و اساساً ممکنه ما هم به ابتدای حیات هنوز دسترسی پیدا نکرده باشیم، ممکنه ما هم تخمین هایی بزنیم، ممکنه علم تخمین بزنه، راجع به بیگ بنگ صحبت بکنه، راجع به بست در فضا صحبت بکنه، اما هنوز نرسیده باشه به این نقطه که آیا از هیچ، آیا صرفاً به واسطه اون انفجار، آیا صرفاً به واسطه بیگ بنگ، قبل از اون چه بوده چه نبوده. و ما هم مرزهایی رو هنوز در ننوردیدیم قاعدتاً، یعنی علم هم هنوز در ننوردیده مرزهایی رو. اما اینکه علم به یک سری مسائل دسترسی هنوز پیدا نکرده که دلیل مناسبی برای این نیست که ما داستانهای تخیلی بپذیریم. یعنی اینکه علم نرسیده به اون نقطه، این دلیل واقعا واضحی نیست برای اینکه هر چی که شما جایگزینش میکنید رو ما بگیم باشه همینه. همیشه به این نقطه از بحث که میرسیم به کانفلیکت برخورد میکنیم. سوال من اینه که چی باعث این عدم پذیرشه؟ صرفاً زیر سوال رفتن تمام بنیانهای فکریه که حاضر نیستن بپذیرن، یعنی کمی در این مسئله عمیق بشن، یا نه اساساً پیچیدگی‌های این مسئله فرگشت و عدم درکش توسط اون فرد باعث میشه که گاردش رو بالا بگیره و نپذیردش، یا حتی اصلا نخواد بره بهش فکر بکنه. ببینید، علم در نبرد با دین آدم ها نیست. علم در نبرد با خدا هم نیست. ایده های در میان بسیاری رواج پیدا کرده که بیشتر به خاطر فریبکاری بوده یا حقه بازی بوده. واقعا من برای شما چند مثال میزنم. شما اشاره کردید به بیگ بنگ، منشأ حیات برمیگرده به 13 میلیارد و 800 میلیون سال پیش. یکی از پدران بیگ بنگ، مهبانگ، ژورژ لومتر، فیزیکدان برجسته، یک خداباور هست، متدین هست، یا شاید این رو هم ندونید، از اون هم بالاتر یک کشیش هست که به راستی یک فیزیکدان برجسته است. و همین آدم که روزهای یک شنبه یک کشیش هست و یک خداباور هست، روزهای دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه و جمعه یک فیزیکدان برجسته است، یک فیزیکدان بی‌رحم است. و این مرد به قدری بزرگ هست، پدر مهبانگ. شما نگاه کنید به فرمول هایی رو که این آدم پیشنهاد داده و همه امتحان خودشون رو پس دادن. یکی از پدران فیزیک هست. یا نگاه کنید به خود چارلز داروین. همسر خودش رو و کودکان خودش رو به کلیسا میبره تا در معرض کلیسا قرار بگیرن، اما بلافاصله در معرض دانش روز هم قرار بگیرن. اما آزادی به آزادی اونها احترام میگذاره. یا نگاه کنید به مندل. مندل پدر علم ژنتیک هست. علم ژنتیک. مندل هم یک کشیش هست، یک خداباور هست. یا نگاه کنید به گالیله، به کوپرنیکوس، افراد بسیار. لوی پاستور پدر میکروبیولوژی، بسیار متدین هست، همسر او متدین هست و 3 دختر خودش رو به خاطر عفونت، به خاطر بکتری از دست میده. یک روز رو میکنه به همسر خودش، میگه مثل این که ما روی این خدا نمیتونیم حساب کنیم، یا شاید هم میخواد که خود ما آستین ها رو بالا بزنیم. و لوی پاستور آستین ها رو بالا میزنه، میره به دنبال کشف عفونت. این چی هست که این دختران من رو از بین برد؟ این همه آدم رو، هزاران آدم رو از بین میبره. و میره که به دانش مدرن میکروبیولوژی حیات بده، یا حتی کشف ویروس ها. و اسم پاستور سرشناس، مرکز پژوهشی پاستور که هنوز هم یکی از بزرگترین مراکز علمی ماست. بنابراین این ستیزی که به ظاهر اعلام شده میان علم هست، علم مدرن هست به ویژه، و باور خداباوری آدم ها، بیشتر از مراکز سیاسی میاد به اعتقاد من. میگن داروین گفته که ما از میمون هستیم. کی داروینی حرفو زده؟ کی داروین گفته که ما از میمون هستیم؟ داروین از پیوستگی در حیات صحبت میکنه و اینکه هیچ موجودی در یک روز خلق نشده، امکان نداره. این رو میگه، امکان نداره که هیچ موجودی در یک روز
خلق شده باشه. همه ما نتیجه یک فرایند هستیم، یک فرایند طولانی مدت. داروین از میلیون ها سال استفاده میکنه. دانش امروز ما رو نداشته. نه فیزیک مدرن به دنیا آمده بوده، نه ژنتیک، نه به دی ان ای آشنایی داشته. اما اعلام میکنه میلیون ها سال رو. امروز میدونیم که آغاز حیات برمیگرده به بالای 4 میلیارد سال پیش. و اینقدر میان ما پیوستگی هست. نه اونطور که داروین از ما میخواد که از اون یاد کنیم، حتی میان ما و یک کرم خاکی. اما امروز میدونیم که حتی میان ما و یک دانه برنج 24% ژن مشترک هست. میان ما و یک سیب، این سیبی رو که شما گاز میزنید و از اون لذت میبرید، 50% ژن مشترک هست. 50%، نیم. من کاری ندارم به جانداران دیگه. حالا اگر شما برید سراغ خرگوش، برید سراغ حیوانات دیگه که میزنه بالا از 90%، یا برید به سراغ دلفین، ما و دلفین، ما و اورکا، ما و نهنگ، ما و شیر دریایی دارای گذشتگان مشترک هستیم. امروز کافی است که شما یک شیر دریایی رو باز کنید. در بالاهای او 5 استخوان میبینید. 5 انگشت شماست. در بالای دم او بازش کنید. اون پوست رو بردارید. پاهای یک انسان رو میبینید. تناسب ها متفاوت هستند. شما یک خفاش هم یک پستاندار هست. بازش کنید. بالاش رو باز کنید. شما 5 انگشت میبینید. همون تعداد استخوان ها رو داره. تناسب ها متفاوت هستند. 700 میلیون سال هست که الگوی حیات هیچ تفاوتی نکرده. هیچ. اون چه که تفاوت کرده ریتم تقسیم سلولی است که به این تناسب ها ختم شده و به تنوع و به دیگرگونی حیات داده. این چارلز داروین اصلا کاری به دین و باور شما نداره. همینطور ژورژ لومتر نگاه میکنه با آلبرت اینشتین، میگه اگر این دنیای ما در حال گسترش هست، اگر این فیلم رو برگردونیم، بنابراین روزی این گستردگی کمتر و کمتر و کمتر بوده. حالا بیام یک سری بزنیم به 1 میلیارد سال پیش، به 2 میلیارد سال پیش، به 3 میلیارد سال پیش. اصلا فوق‌العاده است دید این آدم. اینه که واقعا دوست دارم بینندگان شما پیام این آدم ها رو به یاد داشته باشن، درگیر این مسائل نشن که اینها اومدن برای از بین بردن باور آدم ها یا خدای شما. بسیار از اونها خودشون خدا باور بودند، اما مشکل داشتن با داستانهای ابراهیمی. برای نمونه پیدا شدن کره زمین حدود، یادم نیست به داروین چی گفته بود، اون کشیش کلیسا، حالا 4000 خورده و 6000 خورده، و داروین میگه که من شما رو خیلی دوست دارم، ولی هرچی میگی این عدد رو نگو، یکم حداقل بیشتر بگو. این عدد رو نگید. اینم جالب هست، الان به فکرم رسید. این آدم زمانی که فوت میکنه چه کسانی درخواست میکنن که در ستایش او در کلیسا، در بزرگترین کلیسای انگلستان سخنرانی کنند. سران کلیسا درخواست میکنن که در بزرگی این مرد سخنرانی کنند و شما به سخنان اونها گوش کنید. این مرد پیوند میزنه، پل میزنه با همه رو دعوت میکنه به دوباره فکر کردن. واقعا اگر داروین نبود ما کجا بودیم؟ داروین واقعا اگر شما بخواید مدال بدید مدال طلا و نقره و برنز، به اعتقاد من واقعا مدال طلا میره به دست داروین میرسه. چرا؟ چون داروین واقعا آتشی رو روشن کرد. قصد و نیت داروین رو قطعا منم نمیدونم، ولی اگر صرفا این آتش رو به واسطه تقابل با ادیان هم روشن نکرده بود، واقعیت اینه که این آتش به دامان ادیان گرفت و تا انتها سوزوندشون. از این منظر که اسطوره هاشون رو به زیر کشید دیگه. اسطوره خلقت اصلا اساساً یه فردی که متدین هست و با این اعتقادات زندگی میکنه و وجود خودش رو این گونه تعریف کرده، تعریفش از وجودش و هدفش از وجود داشتنش رو این گونه تعریف کرده. خب تعریف داروین از گزینش طبیعی اساساً اگزیستانسش و وجودش و اصلا هستی شناسیش رو میبره زیر سوال دیگه. این قابل درکه و واقعیت اینه که معمولاً گارد بالاست و گوش نمیدن به این موضوع. یعنی نمیشه باب صحبت رو باز کرد در این رابطه. سخت هست پذیرش این موضوع برای شما. حالا جلوتر تو گفتگومون
حتما از شما میپرسم که چه آلترناتیوی داریم برای حداقل گفتمانمون، چه دیسکورسی میتونیم داشته باشیم که بتونیم حداقل اقناع بکنیم این گارد رو بیاریم پایین که یه مقدار این نگاه رو کمی بهش مجهز بشن. چون واقعیت اینه که اگر کمی بررسی بکنن شواهد رو، احتمالاً حتی اگر نخوان بهش اقرار کنن هم خواهند پذیرفت، چون خیلی واضحه دیگه. یعنی عملاً مدت‌های مدیدی است که سعی و تلاش میکنن برای اینکه فرگشت رو و نگاه داروین رو ببرن حتی از لحاظ علمی زیر سوال، ولی امکان پذیر نیست واقعا، چون شواهد متعدده. شما راجع به پیوستگی ها و تشابهات ژنتیکی صحبت کردید. اتفاقا من قبل از اینکه بیام وارد گفتگو بشم داشتم مطالعه میکردم راجبش که خیلی عجیبه واقعا. ما حتی اعضایی در بدنمون باقی مونده، یا حداقل بهتر بگم بقایای اعضایی در بدن ما باقی مونده که ما رو وصل میکنه به گذشتگانمون. ما دنبالچه داریم که این عملاً بقایای دم هست. یعنی از جایی به بعد چون ما از جای آویزان نمی شدیم و به دم احتیاج نداشتیم، دیگه کم کم در گزینش طبیعی رو انتخاب نکرده گونه ما و رشدش نداده و ادامش نداده، اما کماکان بقایاش هست. یعنی ما دنبالچه داریم. یا به عنوان مثال پلک سوم همینطور. گوشه های چشم ما، اکثر گونه های حیوانی دارن پلک سوم رو، و خب چون چشم ما مرطوب هست احتمالاً نیاز نداشتیم و این رو گسترشش ندادیم و کماکان آثارش در گوشه های چشم ما پلک سوم هست. و حتی تشابه ژنتیکی عجیب و غریب ما با شامپانزه ها که در برخی از منابع من تا 99% هم دیدم، البته در برخی از منابع دیگه 96%. الان سوال من اینه که اساساً تشابهات رو بهش پرداختیم، ولی ژنتیک چه نقشی در توضیح تفاوت‌های بین گونه‌ها میده و مسیری که منجر به پیدایش این همه گونه‌های متعدد شده؟ و این سوالم هم اگر پاسخ بدید ممنون میشم. که خب شواهد نشون میده که اساساً حیات از محیط مرطوب شکل گرفته دیگه، از درون آب، درسته؟ حیات در ژرفای دریاست، اقیانوس است، به خاطر مناسب بودن شرایط. چه اتفاقی میفته؟ عناصری به دنیا میاد، به ویژه 94 عنصر طبیعی. ما به مراتب بیشتر از اون داریم، اما بسیاری از این عناصر پایدار نیستن و 6 تای از اونها، فسفر، گوگرد، کربن، اکسیژن، هیدروژن و نیتروژن، نقش ویژه‌ای بازی میکنن و اینها میرند و در طول میلیاردها سال به 4 مولکول بزرگ حیات میدن: چربی ها، اسید امینه ها که پروتئین ها رو ایجاد میکنن، اسید نوکلئیک ها و قند ها. و این 4 مولکول میرن که به شما و به من حیات بدن، به یک دلفین حیات بدن، به یک خرما حیات بدن. حالا در سال 2000 ما سرانجام در همین نزدیکی های من، سان دیگو، موفق شدیم که دی ان ای انسان رو بخونیم. دی ان ای انسان رو. حالا دی ان ای انسان رو شما اگر از یک سلول که نیازمند به میکروسکوپ هستید تا ببینیدش درش بیارید و این دی ان ای رو بازش کنید، 2 متر هست. میشه 2 متر اگه بازش کنید. اما این در خودش میپیچه در ابعاد گوناگون و در کمال حیرت در یک مکانی جای میگیره که 400,000 بار از خودش کوچکتره. حالا در سال 2000 این دی ان ای 2 متری باز شد و این دی ان ای 2 متری دارای 3 میلیارد جفت حرف حیات بود. موزیک دارای 7 نوت است. زبان زیبای فارسی دارای 32 تا حرف است. انگلیسی 26 تاست. حیات دارای 4 حرف است. کامپیوتر دارای 2 عدد هست: 0 1. با 0 و 1 واژه میسازه و جمله میسازه و تصویر سازی میکنه. شما با 32 حرف زبان فارسی واژه میسازید، جمله و شعرهای زیبا، غزل و قصیده، تا دلتون بخواد. دستتون باز هست. و حیات از 4 حرف استفاده میکنه. نام این 4 حرف هست آدنین، گوانین، سیتوزین و تیمین. این 4 حرف به گونه‌های متفاوتی در دی ان ای انسان کنار هم قرار میگیرند و تولید اسید امینه میکنند. اسید امینه های گوناگون. فرض کنید گاهی این تعداد کنار هم قرار میگیرند و به این معناست. گاهی تعداد بیشتری از این حروف کنار هم قرار میگیرند و به اون معناست.
گاهی این حروف توالی متفاوتی دارن، بنابراین اسید امینه متفاوتی میسازن. روی هم ما 25,000 ژن داریم. ماها 25,000 ژن داریم که زیاد هم نیست. موجوداتی هستند که هم از ما بیشتر کروموزوم داشتند و دارند و هم بیشتر ژن داشتند و دارند. و بعد زمانی که این کار امکان پذیر شد و دی ان ای انسان خونده شد، رفتیم به سراغ دی ان ای دلفین، به سراغ دی ان ای خرگوش، به سراغ دی ان ای سیب، به سراغ دی ان ای خرما، انجیر، پرستو، خفاش. و در کمال حیرت دیدیم که میلیون ها حرف در دی ان ای اونها و دی ان ای ما این هم هست. آرش گرامی، نه 10 تا، نه 20 تا، از میان این 3 میلیارد جفت حروف حیات میلیون ها و میلیون ها شباهت هست. 50% میان شما و یک سیب، یک دانه برنج. یعنی به راستی همه ما دختر خاله و پسر خاله هستیم. نه شما و من که معلومه که هستیم، نه من و هم میهنان عزیزم، حتی میان شما و یک کرم خاکی، پیام داروین، حتی میان شما و یک پرستو، حتی میان شما و یک دانه برنج. این هست واقعا زیبایی علم ژنتیک. علم ژنتیک دست ما رو باز کرد تا بخونیم دی ان ای رو بخونیم و متوجه بشیم که همه ما دارای گذشتگان یکسان بودیم. و شما میتونید با علم ژنتیک پل بزنید به گذشته، میتونید گذشته رو نگارش کنید با دقت بالا. این کاریست که ما میکنیم. شما گاه به لطف سنگواره هاست که گذشته رو نگارش میکنید، گاه به لطف اقلیم شناسی است که گذشته رو نگارش میکنید، گاه به لطف ایزوتوپ هاست که تاریخ رو نگارش میکنید و گاه به لطف علم ژنتیک است. خود من با همین ژنتیک یک میکروبی به کشورهای متفاوت سفر کردم، دنبال یک میکروب بودم، چون متوجه شدم که یکی از فراعنه مصر که یک زن هست، هچیپسوت. مصر باستان دارای 7 فرعون زن هست. برجسته ترین اونها هچیپسوت هست. اما این زن به خاطر یک عفونت از بین میره و به خاطر یک میکروب و فرمی که استخوان‌های خودش رو از دست داده بود نشان این داشت که این میکروب متهم هست. و خب من این رو دنبال میکردم در کشورهای دیگه، همین میکروب رو. یعنی میخوام به شما بگم شما با میکروب، با باکتری، با دی ان ای اونها میتونید با گذشته ایجاد ارتباط کنید. ما حتی ساعت بیولوژیک داریم که میتونید زمان رو مشخص کنید، مانند ایزوتوپ ها. ما امروز از ایزوتوپ کربن استفاده میکنیم. دارای 3 ایزوتوپ هست، کربن 12، 13 و 14. از نیمه عمر کربن 14 استفاده میکنیم تا عمر اشیا رو، عمر فرض کنید یک کفش رو، یک درخت رو، یک موجودی رو که فوت کرده، از بین رفته 20,000 30,000 سال پیش، با دقت بالا، تنها با چند 10 سال خطا بتونیم اون رو ارزیابی بکنیم. گذشته رو بشه ارزیابی کرد. بنابراین این مزیت علم ژنتیک بود. این ژنتیک بود که امروز بدون برو برگشت، جای تردیدی نیست که عمر حیات برمیگرده به بالای 4 میلیارد سال پیش. همینطور که به عقب برمیگردیم میبینیم که میان همه ما پیوستگی است و به خاطر شرایط محیط و اینکه فرگشت هدفمند نیست. این بسیار مهم هست برای بینندگان شما که اینو خوب درک کنند و جوانان ایران به ویژه. فرگشت هدفمند نیست. خوشبختانه، چون خطی نیست، روی یک خط حرکت نمیکنه. فرگشت مانند یک سنگی هست که اون رو در یک آب پرشور پرتاب کنید که این سنگ برخورد میکنه با این آب پرشور، موج و موجهایی رو ایجاد میکنه و بعد این موجها در هم میرند و موجهای دیگری رو ایجاد میکنند. چرخ هست، اِوولوسیون. اما متاسفانه گذشتگان ما در ایران یک برگردان بد از اِوولوشن میدن، تکامل. متاسفانه اتفاق افتاده. در برگردان به زبان فارسی دچار این مشکلات میشیم، چون ما لبه علم نیستیم. خیلی از مفاهیم علمی رو وقتی میخوایم برگردان بکنیم به زبان فارسی اتفاق میفته دیگه. یعنی اِوولوشن در معنای فرگشت، زمین تا آسمان تفاوت داره با دیولپمنت در معنای تکامل. بله، یا اِوولوسیون نداره. اِوولوسیون به معنای ایوالو هست، چرخش، دگرگونش.
بنابراین نمیتونه هدفمند باشه، که اگر هدفمند بود خطی میشد و همه ما شبیه به هم میشدیم، اصلا به وجود نمی آمدیم. اما اگر هم به وجود می آمدیم، شما و من عین هم بودیم، همه ما، و تنوع دیگرگونه ایجاد نمیشد. اما این رو هم بگم برای جوانان ایران، این که فرگشت هدفمند نیست، حیات هدفمند نیست، درش اخلاق نیست، درش عدالت نیست. از لحاظ علمی همه اینا ثابت شده. شما بگردید اگر ذره عدالت در حیات پیدا کردید، داروین زمانی که در جنگل‌های آرژانتین قدم میزنه، این جوان 22 ساله 23 ساله، به خودش میگه عجیبه، الان شب هست، در نگارش‌هاش هست و من دارم راه میرم، چشمم نمیبینه، ببینم زیر پای خودم چه موجوداتی رو ما زیر پا له میکنیم. اما چرا این موجود بایستی 1 دقیقه زندگی کنه؟ چرا اون یکی 10 دقیقه زندگی میکنه؟ چرا این اونو میخوره، اون اینو میخوره؟ عدالت کجاست در این زندگی تا اینکه سرانجام به دختر خودش میرسه؟ چرا این دختر جوان من حتی فرصت نداشت زندگی کنه؟ یا چرا میلیون ها تن تنها 1 روز زندگی کردن؟ میلیون ها تن تنها 1 سال زندگی کردن؟ چه میلیون ها مادرانی که در هنگام زایمان زندگی خودشون رو از دست دادن؟ اما با این وجود زندگی باشکوست. چرا؟ چون این شما هستید که به زندگی هدف میدید و علم دستوار شماست. علم عصای دست شماست. علم در نبرد با خدای شما نیست. علم بدون فرهنگ به جای نخواهد رسید. علم نیازمند به فرهنگ هست. علم در دست فرهنگ. و فرهنگ یعنی چی؟ فرهنگ یعنی انتقال آموخته های خودمون به دیگران و به نسل های بعدی بدون دخالت ژن. یعنی این ژن های شما نیستند که هوشمندی شما رو، دانش شما رو، آموخته های خود شما رو به فرزند شما منتقل میکنن. نه، فرزند شما نیازمند به آموزش است و فرزند او نیازمند به آموزش و علم هم وارد میدان میشه تا عصای دست شما باشه. کار گالیله این بود، علم رو عصای دست شما کرد، گفت به آسمان ها نگاه کنید، به آسمان نگاه کنید، به این چرخش ها نگاه کنید. کار کوپرنیکوس همین بود، کار لوی پاستور همین بود. اما شما اگر جای پیدا کردید برای نمونه که اینا شروع کرده باشن بد و بیرا گفتن به باورهای شما، یادتون باشه به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید. اینه که مهم هست. وقت خودتون رو تلف نکنید به این که این اینو گفت اون اونو گفت. اما نقطه مشترک همه اینها اندیشه سنجشگر است و نخستین گام در اندیشه سنجشگر، اندیشیدن سنجشگرانه، جرأت کردن است. و هم میهنان جوانم، هم میهنان نوجوانم، جرأت کنید. جرأت کنید و همه چیز رو به چالش بکشید. خلقت رو به چالش بکشید. خدا رو به چالش بکشید. فرگشت رو به چالش بکشید. فیزیک رو به چالش بکشید. این پیام علم به شما. زیبایی علم در این هست که خودش رو نقد میکنه. خودش میگه که در من تقدسی نیست. اما علم زیباترین دستاورد ماست یا یکی از زیباترین دستاوردهای ماست و بایستی که اون رو درست استفاده کنیم. خب مثلا همین جرأته جناب دکتر نوذری، از این جهت که وقتی شما این گونه بزرگ شدی و این گونه سالیان درازی فکر کردی، اصلا اینو پذیرفتی که شما چیزی هستی که بهش میگن اشرف مخلوقات. وقتی این رو میپذیری به این نتیجه میرسی که خب چی شده که شما اشرف مخلوقات شدی؟ هدفی از خلقت شما بوده و هدف این بوده که شما اشرف مخلوقات باشی و بر همه چیز سوار باشی. و بعد کمی بیشترم باد میشه. تمام این کهکشان‌ها و تمام عالم، هر آنچه که میبینید اصلا برای وجود شما خلق شده، چون شما اشرف مخلوقات هستید. وقتی به این نقطه میرسی و اینقدر نوع بشر خود مهم پندار میشه که احساس میکنه اساساً همه چیز در ید قدرت اوست، اصلا همه چیز برای او خلق شده و هر کاری با محیط زیست دلش بخواد میکنه، هر کاری دلش بخواد با طبیعت میکنه، هر کاری دلش بخواد با گونه‌های حیوانی دیگر هم میکنه. وقتی میاریش میشونی پای این بحث و بهش میگی ببین اصلا اشرف مخلوقات یعنی چی دقیقاً؟ اصلا چی باعث شده که تو فکر کنی هدفی از وجود تو هست و چقدر هولناکتر چی باعث میشه که تو فکر بکنی یک عامل هوشمندی به واسطه این هدف
دست به چیزی به نام خلقت زده و تو رو خلق کرده. بنابراین اون داستان‌های اساطیری که در ذهنش هست رو وقتی ازش میگیری مجبور هبوط بکنه، واقعا جدا این بار به زمین، پاشو بذاره روی زمین و مواجه بشه با این واقعیت‌ها، دچار فروپاشی روانی میشه، کاملا دچار اعوجاج روانی میشه واقعا. و وقتی که این مسئله رو یه مقداری عمیق ترش میکنی، یه مقدار فلسفی تر بازش میکنی، فروپاشی روانی کاملتر هم میشه. اینکه شما میپردازی به این که خب بنابراین اگر تو پذیرفتی که یک عامل هوشمندی به اسم خالق تو رو خلق کرده، بنابراین چون هوشمنده هدفی از خلق تو داشته، خودت رو سوار بر طبیعت همونطور که عرض کردم میبینی، یه مقداری که عمیق تر میشین رو هم میپذیری که بنابراین این خالق اگر هدفی داشته و به جزئیات چیره است، تقدیر رو هم میپذیری. بنابراین میگی که خب برگی از درخت نمیفته مگر به اذن او. اصلا اساساً اگر زمان مرگت مشخص از بدو تولدت یا حتی قبل از تولدت طبق این نگاه، بنابراین این رو پذیرفتی که هیچ اتفاقی در جهان نمیفته بیرون از ید قدرت اون عامل هوشمندی که شما بهش میگی خالق. و بعد فروپاشی روانی اینجا کامل میشه که سوال ایجاد میشه شما چه شکلی میتونی هم صفت عادل رو بهش نسبت بدی هم قادر رو. یعنی نمیشه اینها رو بهش نسبت داد. اگر تقدیر شما، یعنی اگر هوشمند بوده، اگر تقدیر شما رو رقم زده و هدفی ازش داشته، معنیش اینه که پس به تمام جزئیات واقفه. یعنی قدرت او تا جایی میره جلو که تمام این جزئیات رو قطعه به قطعه کنار هم چیده و این باعث میشه که اتفاقا گارد تو این بحث بره بالا، چون شما به هیچ عنوان تصادفات در طبیعت رو بر نمیتابیدی، قبولشون نمیکنی. نمیتونی بپذیری چیزی بیرون از ید قدرت این خالق اتفاق میفته که. و اینجا مشکل اساسی میشه، چون اگر این گونه است، اگر از خلقت شما هدفی داشته، اگر در انتها مرگ شما را از بدو تولد میدونه، پس تمام اتفاقاتی که در زندگی شما هم میفته در لوح وجود شما رقم زده و خب چیزی تحت اختیار شما نبوده و در انتها چگونه برای شما دو عالم دیگری یک عالم دیگری با دو جبهه تعریف میکنه که یک بهشت داره و یک جهنم. و اگر او عالم و قادر مطلق بوده چرا از شما حساب کشی میکنه؟ یعنی چی باعث میشه که شما به واسطه عمل کردی که اختیاری درش نداشتید و تقدیر شما رقم خورده بوده که این گونه باید رخ بده، ممکنه در همون داستان اساطیری به جهنمی برید؟ و خب اینجا باید شما اذعان بکنید که او عادل نیست. یعنی صفت عادل بودن و عدالت اصلا بهش نمیچسبه، مگر اینکه بخواید کمی دنده عقب بگیرید بگید نه، او کلیات رو فراهم میکنه، جزئیات با شماست، یعنی به کلیات احاطه داره اما به جزئیات نداره، که در این صورت اون وقت او قادر نیست. هر کدوم اینها رو از یک خدا بگیری، از خدایی عزلش میکنی. یعنی اون وقت دیگه پرستیدن یک همچین موجودی هم برای شما اختلال ایجاد خواهد کرد. این باعث اعوجاج روانی میشه واقعا. یعنی تا الان این الگوی فکری رو درست میدیده و خب یهو مواجه میشه با این که این بنیانهای فکری که مدت مدیدی داره باهاش زندگی میکنه پا در زمین ندارن اصلا. تا امروز فکر میکرده خلق شده، اما باید بهش بگیم خلقت نیست. تا امروز فکر میکرده این خلقت هدفمنده، متوجه میشه هدفمندم نیست. تا امروز فکر میکرده این خلقت هدفمند اخلاقی هم هست، عادلانه هم هست. اخلاق هم توش نیست، عادلانه هم نیست. و واقعیت اینه که اگر از تعارفات بگذریم، کسی که تمایلات مذهبی داره، کسی که آیینی رفتار میکنه، از سلامت روان بهتری برخورداره واقعیتش. یعنی حتی اگر به مو هم برسه احساس میکنه که یک عامل هوشمندی که بهش میگه خالق اون بالا ایستاده و نمیذاره که پارشه. ولی وقتی این بنیان فکری رو ازش میگیری مواجه میشه با این که نه، خب من تنهام الان، به مو میرسه و اگه حواسم نباشه پاره هم میشه. بنابراین این فروپاشی روانی خیلی عجیب و غریبتر و عمیق‌تر هم میشه. و خب واقعیت اینه که اگر سنی ازش گذشته باشه و بخوای ورود به این بحث بکنی، واقعا
خیلی هم غیر منطقی نیست اگر این گارد رو نیاره پایین، چون پس از پایین آوردن گارد درگیر فروپاشی روانی خواهد شد، چون سالیان درازی از زندگی رو گذرونده و احساس میکنه که تمام بنیانهای فکری غلط بوده. چه آلترناتیوی میشه بهش ارائه داد؟ یعنی میدونی با این ایده که بپذیره، یعنی نگاهش به طبیعت همینقدر دقیق باشه و این فرایند رو ببینه و از این داستانهای اساطیری عقب بکشه، چه گزینه آلترناتیوی میتونیم بهش بدیم که برای زندگیش معنی توصیف بکنه و از این فروپاشی جلوگیری بکنه؟ ببینید، شما زمانی که به باورهای آدم‌ها انتقاد میکنید و یک چیزی رو از اونها میگیرید، باید یه آلترناتیو هم به اونها بدید. ما هیچ وقت به پدر بزرگها و مادر بزرگهای خودمون آلترناتیوی ندیدیم. بعد گذشتگان ما رفتن به اروپا، به ویژه چپ‌های ما یا آتئیست‌های ما، که مد روز بود که آتئیست باشی. یعنی آتئیسم اون زیبایی خودش رو از دست میده و تبدیل به یک حزب سیاسی میشه. و اینها آلترناتیوی رو به گذشتگان ما، به پدر بزرگها و مادر بزرگهای ما تقدیم میکنند که بی سر و ته هست، غلط هست، زائد هست و خطرناک. بنابراین مسئله رو سیاه سفید کردن. من سیاهی رو از شما میگیرم اما رنگی رو به شما نمیدم، در مقابل سفیدی رو عرضه کردم. بنابراین شما باید یه آلترناتیوی رو هم تقدیم کنید. اینه که برنامه امروز ما بسیار مهم هست. در برنامه امروز با صدای بلند از سوی دانشمندان فرگشت ما گفتیم که عمر حیات بالا چند میلیارد سال هست و این رو هم همیهنان ما بدونند که ما دوران کوتاهی زندگی میکنیم. موجوداتی هستند که چند دقیقه زندگی میکنند، موجوداتی هستند که چند قرن زندگی میکنند. ما این وسط ها هستیم. میلیاردها سال پیش از ما حیات روی کره زمین بوده و ما نبودیم، از ما خبری نبوده. ما دوران کوتاهی زندگی میکنیم و بعد میمیریم و پس از مرگ ما این عالم ما به حیات خودش برای میلیاردها سال دیگه ادامه میده و اثری از ما نیست. ما دوران کوتاهی زندگی میکنیم و فرگشت داره به شما میگه که این دوران کوتاه یک هدیه است، یک سعادت هست. میلیون ها سال این آشپزخانه حیات در کار بوده تا به اینجا رسید، اما روی یک چرخ حرکت میکرده، مانند سنگی که در یک آب پرشور پرتاب شده باشه. اینجاست که به شما حیات داده و هیچ چیزی واقعا در شما نهادینه نشده. قد و قواره شما ژنتیک هست، رنگ پوست شما هست، رنگ چشمان شما هست، موی شما هست، اما ستمگری در شما نهادینه نشده. فریختگی همینطور، کفر و ایمان نه. اما شما توانایی همه رو دارید. شما توانایی محبت رو دارید و شما توانایی و قابلیت ستمگری رو دارید. شما توانایی فرهیختگی رو دارید، اندیشیدن رو دارید و شما قابلیت سیاه اندیشی رو دارید. اینجاست که آموزش و فرهنگ وارد میدان میشه و هماوایی و همپیمانی و دست همدیگر رو گرفتن و بعد علم ژنتیک وارد میدان میشه، علم بیوفیزیک وارد میدان میشه. در میهن ما این علم سری میزنه به گذشته و به ما اعلام میکنه راستی گذشتگان شما تنها مادها و پارسها و پارتها نیستند. راستی با هخامنشیان و کوروش و داریوش بزرگ آغاز نمیشه. در این فلات ایران، در این سرزمین بزرگ ایران که میره به اون سوی زاگرس، میره به اون سوی خلیج فارس، گذشتگان شما 85,000 سال پیش برای نخستین بار وارد این منطقه میشن. ما امروز سند و مدرک های اون رو پیدا کردیم و بعد 65,000 سال پیش به زاگرس میرسن. انگشت شمار هستند، بدن ضعیفی دارند، نباید که قره شد به این بدن. اون دندانهای بزرگ 15 میلیمتری شدن 10 میلیمتر. دیگه در خدمت دریدن نیستند، در خدمت لبخند هستند. زبان رو اختراع کردند 50,000 سال پیش. در خدمت بیان هستند. آتش رو مهار کردند در غار کلدر، در کوههای زاگرس، در غار پاکنجی، در غارهای ما، در پناهگاه‌های ما. در این پناهگاه‌هایی که ژرف‌های اونها گاه به 200 متر میرسه، بلندای اونها به 10 تا 20 متر. آتش رو
در اون سرما زنده نگه می‌دارن، دست همدیگه رو میگیرن، هوای همدیگه رو دارن، به زبان حیات میدن، به فرهنگ حیات میدن. اصلا فوق‌العاده است. این زندگی. و اینکه ما نباید که شبیه هم باشیم. فرگشت یعنی چرخش. در اندیشیدن هم نباید که شبیه هم باشیم. چقدر زشت هست جامعه‌ای که در اون همه شبیه به هم زندگی کنن. ما در پناه قانون بایستی که متفاوت فکر کنیم، اما در معرض افکار هم قرار بگیریم. اینی که زندگی رو زیبا میکنه. این تنوعی که در حیات هست در ما هم بایستی که باشه. حالا آدم‌هایی دوست دارن که خدا باور باشن. اگر چراغی، نوری در تاریکی است که وجود نداره، چرا شما میخواید فوتش کنید، خاموشش کنید؟ به ما چه ربطی داره؟ در پناه قانون نوری است که وجود نداره، چرا شما میخواید خاموشش کنید؟ در پناه قانون ما باید در معرض هم قرار بگیریم و یادمون باشه که ما هیچ وقت آلترناتیوی رو پیشنهاد نکردیم و چون پیشنهاد نکردیم اجازه بدین که هم میهنان ما در پناه فرهنگ خودشون آلترناتیو های خودشون رو ایجاد کنن. اینه که زندگی رو زیبا میکنه. یعنی میخوام بگم آرش گرامی، علم در میهن ما اونی نیست که ما فکر میکنیم. ما هیچگاه در دوران اخیر تولید کننده علم نبودیم. ما مصرف کنندگان ابزار علمی شدیم. اما تولید کننده علم نبودیم. ما در زمان زکریای رازی تولید علم میکردیم. ما در زمان عمر خیام تولید علم کردیم، در زمان خوارزمی، در زمان بیرونی. اما صده هاست که ما دیگه تولید کننده علم نیستیم. ما 2 مرکز و 2 پل میزنیم، خودمون تیکه پاره میکنیم و به هم تبریک میگیم. ما به خاطر سرزمین ثروتمند خودمون که نفتخیز هست انگشتی زدیم به زمین و به شما نفت رو داد، پولدار شدیم، شروع کردیم به اسباب بازی خریدن. هیچ وقت درست پایگذاری نکردیم. اما امروز نوجوانان و جوانان ایران به لطف اینترنت، کسی منتی بر سر اونها واقعا نداره، به لطف اینترنت و به لطف پدر و مادرهای فداکار خودشون به علم مدرن دست پیدا کردن و به تاریخ میهن خودشون هم علاقه‌مند شدن، به ایران، به فرهنگ ایران. هیچگاه ما در ایران به این اندازه شاهنامه خوان جوان نداشتیم. و اینی که واقعا فوق‌العاده است. اینه که وظیفه شما و من هست. منی که حالا در کارهای علمی بودم تمام زندگیم رو، وظیفه من هست که اونها رو آشنا کنم با اون چیزی که واقعا علم داره میگه. و من دارم به شما میگم که علم میگه که خود شما باسی که تصمیم بگیرید. میگیریم. و ما هر بار که پرسشی رو پاسخ دادیم، هزاران پرسش تازه رو ایجاد کرد و پاسخ به اونها رو نمیدونیم. اما اون چه رو که میدونیم با شما در میون میگذاریم. 1. از عمر این عالم ما حدود 14 میلیارد سال میگذره. 2. آیا عالم‌های دیگری هم هست؟ بسیاری معتقد هستند که از ذهن ما خارج است تعداد عالم‌هایی که میتونه وجود داشته باشه. ما در مورد این عالم خود ما داریم صحبت میکنیم. این عالم خود ما تنها داریم صحبت میکنیم. و بعد در مورد حیات، آیا حیات در جاهای دیگری هست؟ ما در مورد حیات روی کره زمین خودمون داریم صحبت میکنیم. حیاتی که روی عنصر کربن سوار شده. حیاتی که نیازمند به یک سیال هست و اون سیال آب هست. آیا حیات به فرم‌های دیگری میتونه جاهای دیگری وجود داشته باشه؟ نمیدونیم. تا به حال پیدا نشد. آیا سیال دیگری میتونه وجود داشته باشه؟ نمیدونیم. اما اون چیزی که میدونیم به قدری زیباست آرش گرامی، به قدری فوق‌العاده است و به قدری عمر ما کوتاست که حیف هست ما تو سر و کله هم بزنیم برای مسائلی که هیچ واقعیت تاریخی ندارند. گفتم شما بسیاری از بزرگان ما، حالا شما نگاه کنید به عمر خیام. ما مرتب با رباعیات عمر خیام مست کردیم، به ما گفتن مست کنید. آدمی که دنیای علم رو دگرگون کرد، یک دانشمند بزرگ. نه، فیلسوف بودیشون. متاسفانه این عدم شناخت باعث شده که خیلی غم انگیز هم هست که برخی او رو با چند رباعی به یاد بیارن، در صورتی که علاوه بر این که او یک منجم چیره دست بود، دقیق ترین تقویم تاریخ رو نگارش کرده، از سوی دیگری یه فیلسوف عجیب و غریبی هم بود. یعنی واقعا اگر کسی به نظام فکری خیام مجهز بشه اصلا جهانبینیش تغییر میکنه. واقعا کمترین کار او سرودن چند رباعی فلسفی بود. فوق‌العاده است. یا نگاه کنید به فردوسی اگر به شاهنامه شما نگاه کنید، بخش کوچکی از شاهنامه در مورد
رزم و نبرد هست. بیشتر شاهنامه گفتگوست و شما اونها رو میخونید و تصمیم با شماست. و حتی نگاه کنید به رستم ما نیم کابلی است. اساساً دورگه ایران و عرب هست دقیق تر بخوایم بگیم، چون از سمت مادرش رودابه میرسید به مهراب کابلی و از اون سمت میرسید اصلا به ضحاک، یعنی یک سمتش به ضحاک میرسید. دقیقاً یعنی شاهنامه همش به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید. اینه که واقعاً من شاهنامه رو شما گوش میکنید، پیام فردوسی، پیام داروین چقدر شبیه به هم هست، خردورزی، خردمندی، چقدر از واژه خرد در شاهنامه استفاده شده. به نام خداوند خرد هست. خداوند خرد یعنی شما. من برمیگردم به اصل موضوع صحبتمون، همون فرگشت، و یه سوال اساسی از شما دارم. این که شواهد ژنتیکی چجوری به ما نشون میدن که ما همه از یک نیاک مشترکیم؟ یعنی نه فقط انسان‌ها و دیگر موجودات زنده. یعنی باید برگردیم عقب قاعدتاً. من راجع به اون لحظه‌ای که انسان و شامپانزه مسیرشون از هم جدا میشه صحبت نمی‌کنم. برای اینکه مخاطب درک بهتری پیدا بکنه، این حلقه‌های مفقوده رو کنار بزنیم، مثال این گونه میزنم. برگردیم خیلی گذشته و معتقدیم که از دریا بیرون اومدیم دیگه. بنابراین سوالم اینه که آیا ما عضوی در بدنمون هست که در بدن ماهی ها هم هنوز هست، حالا چه ازش استفاده میکنیم چه نه؟ تمام این حلقه های مفقوده رو که بذاریم کنار، از ابتدا تا الان رو در نظر بگیریم، آیا اعضای مشترکی در بدن ما و ماهی ها هست؟ همه مهره‌داران روزی ماهی بودن و ما برای نمونه ما هم مهره‌دار هستیم. ما هنوز هم در دریا به دنیا میاییم، اما این بار این دریا رفته در درون شکم مادر. شما برای 9 ماه مهمان مادر هستید. مادر میزبان شماست، اما شما در آب زندگی میکنید. و پس از 9 ماه، زمانی که از دریای دل مادر خارج میشید، اون دو پزشک یا اون پرستار میزنن روی پشت شما. اون لحظه است که شما تنفس غیر آبزی رو آغاز میکنید. شما مرتب این تطور و دگرگونی رو در همه میبینید. شما نگاه کنید زمانی که یک سپرم بدن پدر رو ترک میکنه، هنگامی که پدر و مادر با هم آمیزش جنسی دارند. 100 میلیون اسپرم به طور میانگین بدن پدر رو ترک میکنه. از بدن خارج شدن. نه با مغز در ارتباط هستند، نه با جای دیگری. آنتن هم ندارن. اما هر اسپرم یک دم داره، یک موتورخونه داره و یک سری داره که در اون سر دی ان است. این یک میکروب هست. یعنی شما برمیگردید به بکتری ها. بکتری ها اجداد ما هستند، گذشتگان ما هستند که این گذشتگان هنوز هم با ما هستند و این رو شما در این چرخه میبینید. نه تنها در این چرخه، شما حتی اگر به درون تک تک سلول های خودتون سر بزنید، به جز گلوبول های قرمز، میبینید که هنوز هم اون بکتری ها که مادر بزرگ های شما هستند و ما هستند برای ما تولید انرژی میکنند. به دنبال پدیده‌ای که بالای 2 میلیارد سال پیش رخ داد روی کره زمین به نام اندوسیمبیوسیس. یک بکتری دیگر رو خورد، اما اون رو هضم نکرد. همزیستی رو آغاز کردن. حالا این بحث یک روز دیگه است. اما این سپرم، این 100 میلیون به سوی سلول جنسی مادر حرکت میکنن، درست مثل یک بکتری. اون دو داره حرکت میکنه. گذشتگان ما. از میان این 100 میلیون یکی از اونها به سلول جنسی مادر میرسه. اگر شما آرش گرامی امروز زنده هستید، به خاطر این هست که اون روز که پدر و مادر شما با هم هماغوشی میکردن تا برن تا به شما حیات بدن، قرعه بخت به نام شما زده شد. از میان اون 100 میلیون اون سلولی انتخاب شد، به سلول جنسی مادر رسید و وارد اون کرد دی ان ای خودش رو که در واقع توی اون نوشته بودن آرش. چون اگر سلول دیگری بود، اگر سلول شماره 50,000 بود، اگر سلول سپرم شماره 1 میلیون بود یا شماره 70 میلیون بود، شما هرگز به دنیا نمی آمدید. حالا از اون هم فراتر بریم. اگر به جایی که پدر و مادر شما روز دوشنبه با هم باشند، فرض کنید 2-3 هفته دیرتر با هم ازدواج کرده بودن، اصلا شما در اون بخت آزمایی شرکت هم نمی کردید. حتی اون شانس به شما داده نمی شد که در اون بخت آزمایی شرکت کنید. ببینید
شانس حضور روی کره زمین چقدر کم هست. تنها از این دید، تنها در اون شب شما بلیتی برنده شدید، بلیت زندگی، که شانس پیروزی در اون 1 در 100 میلیون بوده. 1 در 100 میلیون. حالا برگردیم به اون عناصر حیات، برگردیم به 13 میلیارد سال پیش، زمانی که نخستین عنصر به دنیا میاد، عنصر هیدروژن. عنصر هیدروژن مادر تمام عناصر هست و بعد میره که به عنصر هلیوم حیات بده و بعد حدود 5 میلیارد سال پیش به دنبال زایش و مرگ ستارگان بزرگ، نه ستاره کوچک، نیازمند به انرژی بالایی هست، عنصر کربن به دنیا میاد. پادشاه عناصر، عنصری که این توانایی رو داره که دست 4 اتم دیگر رو بگیره، ایجاد پلیمر کنه و بره که ایجاد اسید نوکلئیک هم بکنه که اون اسید نوکلئیک بتونه تولید دی ان ای رو بکنه و آر ان ای رو بکنه و اونها بتونن تولید پروتئین رو بکنن و شما. یعنی همه اینها دست به دست هم دادن در طول میلیاردها سال و این دست به دست دادن ها تنها برای شما نیست. حالا گفتید از کجا میدونیم این پیوستگی وجود داره؟ برید سراغ یک دلفین. دلفین هم مادری میکنه، پستاندار هست و حتی زمانی که بچه او به دنیا میاد درست مانند انسان، اگر در دریا بمونه خفه میشه. مادر به نوزاد خودش میگه بریم بالا. نوزاد شروع میکنه شنا کردن رو در شکم مادر یاد گرفته و مادر به او یاد داده و دوران آبستنی دلفین 11 ماست، نه 9 ماه مانند انسان. یا اورکا یا نهنگ‌های بزرگتر که دوران آبستنی اونها 2 سال هست. 2 سال هست و گاهی بیشتر از 24 ماه و دوران بیشتری دارن برای آموزش و برای تولید فرهنگ در جنین. با اون جنین ایجاد ارتباط میکنن در دوران آبستنی. میدونید که زمانی که مادر تولید صوت میکنه مثل اورکا، مانند دلفین، این موج به مراتب قویتر و مؤثرتر در آب رد میشه و به گوش جنین میرسه، به درون جنین میرسه، به مغز جنین میرسه و به همین دلیل زمانی که جنین به دنیا میاد مادر بلافاصله با او ایجاد ارتباط میکنه. نیازمند به این نیست که پس از به دنیا آمدن به او زبان رو یاد بده. و هم اورکا هم دلفین به 3 زبان متفاوت میتونن ایجاد ارتباط کنن. 3 زبان متفاوت: ایجاد صوت، ایجاد اکولوکیشن، از مغز خودش موجی رو رها میکنه، این موج به شیء برخورد میکنه و برمیگرده اون رو تبدیل به تصویر میکنه که ما هیچ برداشتی از اون نداریم، و همینطور از طریق لمس، از طریق ضربه و لمس ایجاد ارتباط میکنه. یعنی هر ضربه‌ای که میزنن واژه‌ای رو میسازن. و بدونید که حتی دلفین‌ها، اورکاها مانند انسان دارای لهجه‌های گوناگونی هم هستن. یعنی اگر شما برید به سراغ یک دلفین در مارینا دره و یک دلفین در کاتالینا، 2 لهجه متفاوت داره. حالا اگر یک دلفین از کاتالینا تصمیم بگیره بیاد ازدواج کنه با دلفینی در مارینا دره، اونها هم عاشق میشن. چه عشق زیبایی هم دارن، بازیگوشن، عاشق میشن، مادری میکنن، برادری میکنن، پدری میکنن. وقتی که وارد اینجا میشه، برای اینکه بیشتر قبولش کنن، لهجه خودش رو عوض میکنه. من خودم همکارانی دارم مارین بیولوژیست هستن که تلاش میکنن که با این موجودات با زبان خودشون ایجاد ارتباط کنن. ما همیشه سعی کردیم که با موجودات دیگه با زبان خودمون ایجاد ارتباط کنیم. نه، ما باید که با زبان اونها با اونها ایجاد ارتباط کنیم. و یادمون باشه که فرهنگ مختص به انسان نیست. بنابراین همون اتفاقاتی که افتاده شما نه تنها در دی ان ای میبینید، در دی ان ای یک گیاه شما سروتونین رو دارید. شما چقدر قره هستید به سروتونین بدن خودتون، به دوپامین در مغز خودتون. بسیار قدیمی تر از شما هستن. در درختان هم هستن. در درختان، در گیاهان هم هستن. یک پشه در مغز خودش همون نوروترانسمیترهایی رو استفاده میکنه که شما. پاسخ به پرسش شماست. از کجا میدونیم این پیوستگی است؟ چه زمانی آغاز شد؟ همه رو میدونیم. یک حشره، یک پشه، و یادتون باشه حتی یک پشه هم خشمگین میشه. یک پشه هم خشمگین میشه. حالا برای دوستانی که در لابراتوارهای مجهز ما نیستن، شما روزی که میرید پیکنیک دارید طالبی میخورید و هندونه، خب یک پشه میاد شما رو اذیت میکنه، میخواد بخوره اونم، شما هی میذاریدش کنار و سرانجام میبینید که رفت. خوشحالید، میگید که خب از دست این پشه راحت شدم. یا میبینید رفته و با 400 تای دیگه برگشته با دوستان و رفقا برای انتقام گیری و میاد به سراغ شما.
نیشش رو به شما بزنه. نه تنها خشمگین میشن، خشم مختص به انسان نیست. یک مگس میوه زمانی که خشمگین میشه بالای 4000 ژن رو فعال میکنه. ژن‌هایی که در شما هم هستند، همون ژن‌هایی که در شما هم هستند و خشم شما رو ایجاد میکنند. از بینندگان شما یک خواهش دارم. اگر شما رفتید به مازندران، به خلیج فارس، آکواریوم رفتید، یک آکواریوم، ماهی‌های درشت اونجا هستن، خوب برید و به این ماهی‌ها یک نگاهی کنید. خوب به ماهی نگاه کنید، با اون دو چشمانش، با اون لبهاش، یواش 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 خودتون رو میبینید. خودتون رو میبینید. الگوی حیات 700 میلیون سال هست که تفاوتی نکرده. همه ما روزی ماهی بودیم. ما هنوز هم در دل دریا به دنیا میاییم و ما همون نوروترانسمیترهایی رو داریم، همون هورمون‌هایی رو داریم، همون قلبی رو داریم، همون کلیه هایی رو داریم که اونها هم دارن. و قلب شما آرش گرامی تپش میکنه. قلب یک آهو هم تپش میکنه. قلب یک دلفین هم تپش میکنه. و در مغز اونها آرش گرامی بخشی هست که ما امروز معتقد هستیم که بسیار از ما حساس تر هستند. یعنی چی؟ یعنی اگر شما باشید و یک اورکا و به هر دوی شما یک پیام بدی رو بدن، یک پیام غم انگیزی رو بدن، او بیشتر از شما گریه میکنه. او بیشتر از شما غمگین میشه. از لحاظ احساسات قوی تر از ما هستن. و جالب پس شاید شما این هم بد نباشه بدونید که اورکا زمانی که یکیشون رو از دست میدن، جسد رو در اقیانوس رها نمیکنن. حتی گاه برای روزها اون جسد رو حمل میکنن. خسته که میشن یکی دیگه اون رو حمل میکنه. حاضر نیستن اون جدایی رو. حاضر نیستن. و پس از زمان طولانی سرانجام اون جسد رو رها میکنن. و زمانی که جسد رها میشه شروع به حساب ما سوگواری میکنن. فیل برای سوگواری پاهای خودش رو زمین میزنه. همه این فیل‌ها شروع به پایکوبی میکنن. اینه گریه کردن اونها. ما اشک میریزیم. و اورکاها شروع میکنن به ترانه سرایی. اصلا فوق‌العاده است. امیدوارم بینندگان شما بتونن یک سری هم به اونها بزنن، دید دیگری داشته باشن. و یا واقعا ما کی هستیم؟ ما کی هستیم که فکر میکنیم یک بز رو میشه خورد، یک گاو رو میشه خورد؟ ما واقعا کی هستیم؟ و شما هر چقدر که بیشتر با علم ژنتیک آشنا میشید، با دی ان آشنا میشید، با نوروترانسمیترها، با هورمون‌ها، به پیوستگی در حیات آشنا میشید، واقعا متوجه میشید که چقدر علم میتونه به داد ما برسه. چقدر علم میتونه به ما کمک کنه تا با این موجودات دیگه هم ایجاد ارتباط کنیم. شاید روزی از یک دلفین بپرسیم تو واسه چی زندگی میکنی؟ تو چرا اینقدر بازیگوشی میکنی صبح تا شب در اقیانوس؟ و باور کنید آرش گرامی، اگر شما برید به یک دلفین در همین اقیانوس آرام بگید که من انسانم اشرف مخلوقات، دیگه از من بهتر نیست، اصلا ساختار بدن من فوق العاده است، تو بشو من و من میشم تو، امکان نداره قبول کنه. امکان نداره قبول کنه. و شما که برید تازه میخندن. شما دلفین هایی که خانوادگی زندگی میکنن، دشمنی ندارن، کسی حریف اونها نیست. اورکام همینطور هست. فوق العاده است. ما اینقدر میتونیم یاد بگیریم از اینها. اما فقط میخوام مطمئن باشم پاسخ پرسش شما رو دادم. این همه ما شباهت داریم. یعنی نه تنها زمانی که دی ان رو باز میکنیم، این همه حروف مشترک میبینیم، این همه ژن‌های مشترک عین هم هستن میبینیم، این همه نوروترانسمیتر میبینیم. حتی زمانی هم که به دنیا میان دیگه شما لازم نیست میکروسکوپ داشته باشید، برید و با چشمان خودتون به اونها نگاه کنید. برید به بازیگوشی یک بز نگاه کنید. بازیگوشی میکنه، از زندگی لذت میبره، با شما شیطنت میکنه، با شما قایم موشک بازی میکنه. شما برید به دلفین ها نگاه کنید. آرش گرامی، ما در بیولوژی یک دونه مدرک نداریم، هنوز یک دونه مدرک که اورکایی به انسان حمله کرده باشه و انسان رو کشته باشه. جز یک مورد در یک استخر بود، اورکایی رو در یک استخر زندانی کرده بودن برای سالها و این اورکا، این نهنگ، دندانهای خودش رو از دست داده بود به قدری که دیوار استخر رو گاز میزد تا بتونه به آزادی برسه. زنجیرهای دور رو گاز میزد. اورکا دندانهای خودش رو از دست نمیده و اورکاهایی که در بیرون از استخر بودن، در 1 مایلی و در 2 مایلی، از طریق آب با او ایجاد ارتباط میکردن تا او رو یاری بدن بتونه از این استخر بیاد بیرون. استخری که این مربی ها روی این اورکاها سوار میشن و مردم دست میزنن، بلیت میدن
میخرن تا این دلفین ها در این استخرها این اورکاها شنا کنن، بالا پایین بپرن، مردم هم دست بزنن برای اونها. یه توپه روی اون بینی خودشون نگه دارن، بینی که نه، روی اون به اصطلاح دهان خودش، مردم هم ببینن چقدر اینا کارا مثل سیرک. و این اورکا سرانجام تصمیم میگیره که مربی خودش رو که با اون بازی میکنه، یک خانومی هست، اون رو میگیره و میبره ته استخر و نگاه میداره و نگاه میداره و نگاه میداره تا جانش رو از دست بده. این تنها موردی هست که ما واقعا داریم. به قدری دارای فرهنگ هستن. یا گرگ هم همینطور. گرگ خواهری میکنه، برادری میکنه، پدری و مادری میکنه، خالگی و عمگی هم میکنه. این موضوع شباهت‌های ژنتیکی که فرمودید یا حتی شباهت‌های فرهنگی یا رفتار جمعی، البته در گونه‌های مختلف ناظر به نیازهاشون به گونه‌های متفاوته، این حتی به یک سری شباهت‌های فیزیولوژیک هم ختم شده. یعنی من داشتم تو اینترنت جستجو که می‌کردم قبل گفتگومون، به چیز عجیب برخورد کردم. اینکه کماکان انسان‌هایی به دنیا میان، البته انگشت شمار که با آبشش به دنیا میان، یعنی آبشش هم دارن به غیر از شششون، یا به واسطه اختلال‌های ژنتیکی انسان‌هایی با دم به دنیا میان. داریم این رو هم، اگه مخاطب سرچ بکنه حتما بهش برخورد میکنه که اینم در نوع خودش جذابه، میتونه سهه بذاره روی این موضوعات. در رابطه با این پیوستگی انسان هم با محیط زیست، یعنی پیوستگی انسان با طبیعت، ما رو به اون نگاه خیامی هم میرسونه. امروز اسم خیام هم میاد، این نگاهی که داره وقتی که شما از بین میرید هم به خاک سپرده میشید و از این خاک ممکنه گیاهی سبز بشه و یک حیوانی بیاد اون گیاه رو بخوره و دائما در این چرخه در حال تردد هستیم که البته ارتباطی به تناسخ نداره. ولی این موضوع میتونه یه مقداری انسان رو به محیط زیستش هم حساس‌تر بکنه. یعنی این نگاه یکی از منافعش اینه که انسان رو اصلا به محیط زیستش حساس‌تر هم میکنه، به حفظ محیط زیستش هم حساس میکنه. بریم یه مقدار راجع به آینده صحبت بکنیم. جناب نوذری، جایی تو صحبتاتون فرمودید که هنوز شواهدی یافت نشده از این که ما در کرات دیگه، در جای دیگری از این عالم حیات پیدا بکنیم. ایده پردازی باید بکنیم، شاید حتی تخیل هم باید بکنیم، ولی برای من جالبه. فکر میکنید اگر در سیاره دیگری، یعنی ما اگر فرگشت رو بپذیریم که خب اینقدر مدت زمان طول کشیده تا انسان تبدیل به این چیزی که الان هست بشه و عملاً انسان خردمند هوشمند بشه، یه مدت زمانی طول کشیده دیگه. حداقل رسیدیم به این نتیجه که 6-7 میلیون سال فقط طول کشیده که ما از شامپانزه ها مسیرمون رو جدا بکنیم. فکر میکنید اگر در نقطه دیگری از این جهان، نه کره زمین، در کرات دیگه حیات پیدا بشه و عمر حیات در اون سیاره بیشتر از عمر حیات در زمین باشه، ما اونجا با موجودات پیشرفته تری از خودمون مواجه هستیم؟ نمیدونیم، ولی بگذارید گونه دیگری پاسخ بدم. ببینید ما در آینده انسان‌هایی روی کره زمین خواهیم داشت اگر کره زمین ما از بین نره، که دیگه هیچ شباهتی به ما نداره، نه از لحاظ روانی نه از لحاظ ساختار، هیچ شباهتی به ما نداره. این فرگشت ادامه داره، ادامه پیدا میکنه. ما انسان‌های متفاوتی روی کره زمین داشتیم، یعنی اگر با اونها ازدواج میکردیم فرزندی حاصل نمیشده، یا اگر میشده اون فرزند نمیتونسته صاحب فرزند بشه، نازا بوده. اما اونها هم از بین رفتن، دیگه وجود نداره. امروز تنها ما روی کره زمین هستیم. فرض کنید در مورد کبوتر ما دارای 350 گونه متفاوت هستیم. در مورد انسان هم بودیم، امروز دیگه نیستیم. اما این تطور، این فرگشت ادامه پیدا میکنه، ایستا نیست. و اگر شما به فرگشت اعتقادی ندارید، کافی است که به دور و بر خودتون نگاه کنید. بسیار از این میوه‌جاتی که شما ببینید مثل گوجه فرنگی اصلا وجود نداشته. 1000 سال پیش، 2000 سال پیش این گوجه فرنگی قرمز، این سیب‌های متفاوت، این این خرماهای متفاوت، گل‌های زیبا، اینا همه نتیجه یه فرگشت هست که انسان نقش بزرگی در پیدا شدن اونها داشته. بنابراین تطور ادامه پیدا میکنه. حالا من نمیخوام پیش‌بینی کنم در سیارات دیگه، ولی همونطور که گفتید ما تا به حال هیچ سند و مدرک محکمی پیدا نکردیم که جای دیگری حیات هست.
حالا اگر در جای دیگری مولکول‌های عالی پیدا بشه، این به خاطر وجود حیات نیست. شما مولکول‌های عالی رو، حتی اسید امینه‌ها رو در بسیار از کهکشان‌ها می‌بینید. ما 20 تا اسید امینه روی کره زمین داریم در حیات، اما ما صدها و صدها اسید امینه داریم و میتونیم داشته باشیم. یا پیدا کردن آب. گاه میشنوید که میگن ناسا آب پیدا کرده. خب آب همه جا هست. حضور آب دلیل بر حضور حیات نیست. حضور آب، حضور مولکول‌های عالی و حضور حیات دو پدیده متفاوت هستند. جایی تو صحبتتون فرمودید که انسان آینده این شکلی نخواهد بود و این خیلی جذابش میکنه. اگه این فرگشت رو ادامه بده، بازم شاید یه مقداری باید خیال پردازی بکنیم، ولی قاعدتاً به ذهن من میرسه به واسطه پیشرفت تکنولوژی و این تغییرات محیطی انسان آینده میتونیم خیال پردازی بکنیم که شاید چه شکلی بشه. چیزایی که به ذهن من میرسه اینه که تطبیقش با محیط‌های مصنوعی فکر میکنم خیلی بهتر بشه، یعنی توانایی زندگیش در محیط‌های بسته و ایزوله خیلی تقویت پیدا بکنه. ادغامش با تکنولوژی همینطور. خیلی من دائما به این موضوع فکر میکنم که احتمالاً انسان‌های آینده همه ایمپلنت‌های مغزی دارن، یعنی کاشت چیپست دارن، به واسطه اینکه ارتقای دیجیتالی پیدا بکنن بتونن خودشون هم به اینترنت وصل بشن، از هوش مصنوعی عقب نمونن. چیز دیگه‌ای که به ذهن من میرسه افزایش مقاومت در برابر بیماریه. یعنی فکر میکنم چیزی که میتونم تخمین بزنم اینه که انسان نسبت به خیلی از بیماری‌های دیگر مقاوم خواهد شد، همونطور که تا امروز شده، و خب این احتمالاً منجر میشه به افزایش طول عمر انسان. چیزای دیگه‌ای که فکر میکنم ممکنه به برخی از اندام‌ها انسان احتیاج نداشته باشه، یعنی وابستگیش به تکنولوژی بیشتر بشه نسبت به اندام‌هاش، و یا به واسطه جلوی کامپیوتر نشستن دائمی ممکنه تغییراتی در ساختار اسکلتیش رخ بده. به نظر شما انسان آینده چه شکلیه دقیقاً؟ همونی که خودتون گفتید. ببینید فرض کنید عده‌ای از اینجا برن به کره مریخ و دیگه بر نگردن. شما یک عده خاصی رو به اونجا خواهید فرستاد. یک کاراکتر خاصی بایستی داشته باشن. هر آدمی نمیتونه اونجا بره، این فضانوردها. یا فرض کنید که دیگه تلقیه مصنوعی تنها انجام بشه، از طریق تلقیه مصنوعی آبستن بشه. یا روی کره زمین ما، همونطور که خود شما فرمودید، فرض کنید بیشتر و بیشتر آدم‌ها نیم مکانیکی نیم انسان باشن. نیم مکانیکی، دست مکانیکی، قلب مکانیکی، یا فرمودید اضافه کردن عمر انسان. بنابراین در شاخه‌های متفاوتی ما میتونیم حرکت کنیم، یا اینکه از بین بریم، یا اینکه خودمون رو از بین ببریم. تا به حال به اعتقاد بیولوژیست‌ها همکاران من 120 میلیارد نفر هومو ساپینس روی کره زمین زندگی کردن. 120 میلیارد نفر. در حال حاضر 8 میلیارد نفر هستیم. یعنی چی؟ یعنی 112 میلیارد آمدند و رفتند. دیگه با ما نیستند. و این رو میخوام تکرار کنم که از این 112 میلیارد تقریبا بالای 90% از اونها واقعا زندگی نکردن، مردگی کردن. اینه که ما باستی یاد بگیریم. بسیار از آدم‌ها آمدن اما مردگی کردن. و اگر شما با دانش آشتی کنید، با علم آشتی کنید، تصمیم بگیریم دوباره خودمون تولید کننده علم باشیم، به قدر و منزلت زندگی بیشتر پی میبریم، به اهمیت همدیگه بیشتر پی میبریم، به اهمیت این بدن بیشتر پی میبریم. متوجه میشیم شما نمیتونید بدن رو اعدام کنید. آخه شما کی هستید که میتونید یک حیاتی رو که نتیجه 4 میلیارد سال هست اون رو دار بزنید، اون رو از بین ببرید، اون رو اعدام کنید؟ شما کی هستید مگه؟ و همینطور اگر با سایر موجودات ما آشنا بشیم، کودکان خودمون رو با اونها آشنا کنیم، اینه که واقعا داروین فوق‌العاده است. ببینید میتونست آخرین کتاب خودش رو اختصاص بده به هر چیزی، اما آخرین کتاب خودش رو، آخرین اثر خودش رو اختصاص داد به کرم خاکی. کرم خاکی یک پیام داره که در حیات مانند ارتش، تیمسار و سرهنگ و استوار و گروهبان و سرباز صفر نیست. حیات محترم هست و در حیات پیوستگی است. در حیات پیوستگی است و باعثی که با این پیوستگی آشنا شد و قدرش رو دونست. عمر حیات ما کوتاست. عمر حیات ما کوتاست. مانا اورکا برای نمونه خیلی بیشتر از ما زندگی میکنه. به مراتب بیشتر از ما از زندگی لذت میبره.
به مراتب بیشتر از ما با هم هستن و همونطوری که گفتم اورکا هم دشمنی نداره. یعنی ببینید در طول میلیون ها سال به چه فرهنگ بزرگی دست پیدا کردن. این خیلی مهم است برای بینندگان شما که متوجه بشن. اورکا به یک فرهنگ بزرگ، به یک راز بزرگ دست پیدا کرده که اگر ما با هم زندگی کنیم و اورکاها در روی کره زمین زندگی میکردن، میلیون ها سال پیش به دریا برمیگردن. شما اگر بدن اورکا رو باز کنید، بالهاش رو باز کنید، دست و پا میبینید. همون تعداد استخوان، 5 انگشت، 1 استخوان، 2 استخوان، اسکاپولا. همون ستون فقرات رو میبینید. به دریا برمیگردن. هنوز هم در دریا فرزند خودش رو، نوزاد خودش رو به دنیا میاره و اگر نگاه کنید به شیر دادن دلفین یا شیر دادن اورکا، میبینید که رنگ شیر اونها سفید هست در دریا. اون نوزاد داره شیر مادر رو مک میزنه و این شیر که بیرون میاد یک مقدارش سفید هست. درست عین انسان، درست مانند انسان و چگونه با هم ایجاد ارتباط میکنن. و این قسمت فوق العاده است. ببینید در دریا اورکا نوزادش به دنیا آمد. نوزاد در دریای دل مادر زندگی میکرده، اما در دریا که به دنیا میاد دیگه نمیتونه نفس بکشه، به هوا نیازمند هست، مانند نوزاد انسان. حالا تازه به دنیا اومده، 2 ثانیه عمر داره. از کجا میدونه که واسه بره اون بالا؟ نه اون پایین، نه اون چپ، نه اون راست. پیام مادر یک صوتی رو ایجاد میکنه و نوزاد به دنبال مادر میره اون بالا. و میدونید جنین اورکا کوچک است، شکم مادر بسیار بزرگ است و در طول این 24 ماه شنا کردن رو یاد میگیره. باز تکرار کنم که انسان تنها موجودی نیست که دارای فرهنگ است و فرهنگ یعنی آموزش آموخته‌های خودمون به دیگران یا به نسل بعدی بدون دخالت ژن، یعنی ژنتیک نیست. شما فضل رو از طریق ژن‌های خودتون یاد نمیگیرید. شما فرهیختگی رو ژنتیکلی به دست نمیارید. همه انسان‌های روی کره زمین توانا هستند، اما توانایی‌های متفاوتی دارن. اینه که چقدر بد و زشت هست آدم‌هایی که میگن برای نمونه شما باهوش هستید و این هوش رو از طریق ژنتیک از مادر گرفتید. این نهایت ابلهی است. این سخن در قرن 21 این نشون میده که این آدم‌ها هیچ چیزی از علم مدرن نمیدونن. هم میهنان جوانم، هم میهنان نوجوانم در ایران، همه شما توانا هستید. ما توانایی‌های متفاوتی داریم. همه شما قابلیت دارید. ما قابلیت‌های متفاوتی داریم. باز که خودتون رو پیدا کنید. ببینید قابلیت شما در کجاست. و ما هوش‌های متفاوتی داریم. هوش اجتماعی، هوش ریاضی، هوش موسیقی. برای نمونه آلبرت انیشتین در هوش و در تفکر و اندیشه فوق‌العاده بود، اما در ریاضیات قوی نبود. از همکار خودش کمک می‌گرفت. یا در مسائل اجتماعی قوی نبود. حتی در لباس پوشیدن. چالش حل مسئله ریاضی داشت. البته این یه نگاهیه که خیلی جا افتاده، ولی در کودکی و نوجوانی این گونه بود. یعنی او که به 15 سالگی در 15 سالگی کاملا مسلط شده بود به دیفرانسیل و این موضوعی که بیان میشه به خاطر اینه که البته درک نسبتا غلطی از این ماجرا بیرون هست. حتی از بیرون خب این داستانا جذاب به نظر میرسه دیگه، ولی حین فرموله کردن نسبیت در بخشی که به انحنای فضا و زمان میرسید برای توضیحش به سطحی از ریاضیات نیاز داشت که به خاطر ضعفش نبود، اصلا نیازی به این بخش از ریاضیات نداشت. برای همین مجبور شد به ریاضیدانانی مراجعه بکنه که بتونه این انحنای فضا و زمان رو در قالب ریاضی هم بتونه توضیح بده، که نظریه‌اش رو بتونه تبیین بکنه. اگه اشتباه نکنم از مارسل گراسمن هم کمک گرفته بود در این زمینه. بله، نباسی زد توی سر نوجوانان ما که نگاه کن به پسر خالت، نگاه کن به دختر خالت چقدر موفق شده و تو چقدر بیشعور هستی و بیهوش هستی. نه، باستی بگردیم و ببینیم که توانایی ما در کجاست. همه شما توانا هستید. هیچ کسی هوشمندتر از کس دیگری نیست. هیچ کسی هوشمندتر نیست و شما ستمگر به دنیا نمیاد. شما ظالم به دنیا نمیاد. هیچ آدمی روی کره زمین ستمگر به دنیا نمیاد. اینها رو ما یاد میگیریم. اینه که باستی نه تنها با دنیای ژنتیک آشنا شد، محیط مناسب ایجاد کرد. تغذیه مناسب چقدر که مهم هست. تغذیه مناسب. شما نگاه کنید امروز به ایالات متحده امریکا
بیماری بیداد میکنه، بیماری قند بیداد میکنه، بیماری قلب بیداد میکنه. چون صنایع داروسازی و صنایع تولید غذاهای صنعتی عملاً مردم امریکا رو گروگان گرفتند. هیچگاه ما به این اندازه بیمار و بیماری نداشتیم در امریکا. هیچگاه به این اندازه شرکت‌های داروسازی پول نمی ساختن. پیش از کووید 19 بالای 90% از مردم امریکا به آقای فوچی، به CDC امریکا، به FDA امریکا، به سازمان غذا داروی امریکا، به مراکز بهداشتی امریکا ایمان داشتن. امروز تنها 32% از مردم امریکا به مراکز بهداشتی خودشون اعتقاد دارن، ایمان دارن، از بس که دروغ گفتن به اونها. اینی که یک بار دیگه تکرار میکنم، علم در ستیز با هیچ چیزی نیست. علم با فرهنگ هست که پیروز خواهد شد. شما نگاه کنید به این مثال قدیمی. شما میتونید از اتم استفاده کنید برای تولید انرژی. شما میتونید از اتم استفاده کنید برای ویران کردن هیروشیما یا ناگازاکی. شما نگاه کنید به اینترنت، به تلویزیون. چقدر که همه فکر میکردن با تلویزیون همه چقدر که دانشمند میشن. درست وارونه شد. دیگه آدم ها فکر نمیکنن. بنابراین باید جرأت کردن رو تشویق کرد. بایستی روی فرهنگ سرمایه گذاری کرد. آرش گرامی، ما صده هاست که روی فرهنگ سرمایه گذاری نکردیم. نه 40-50 سال. ما صده هاست که روی فرهنگ سرمایه گذاری نکردیم. ما صده هاست که دیگه تولید کننده علم نیستیم. ما صده هاست که در دام خرافات هستیم. شما نگاه کنید به پیام های زکریای رازی. مرتب ما اعلام خطر میکنه. 1200 سال پیش. اصلا حیرت آور هست این مرد بزرگ. اعلام خطر میکنه. گوش نکردیم. یا ما رو با اونها آشنا نکردن. ما رو با خیام آشنا نکردن. ما رو با فردوسی آشنا نکردن. زمان اون فرا رسیده که ما روی فرهنگ سرمایه گذاری کنیم. روی محیط مناسب، روی تغذیه مناسب و علم. توضیح فرگشت در قالب مقایسه انسان با دیگر موجودات از دو منظر برای من سواله. یکی اسکلت بدنی ضعیفتر و یکی هوشمندی بیشتر. توضیح فرگشت در این رابطه چیه؟ ببینید، هیچ انسان هوشمند نیست. ما روی شانه‌های هم ایستادیم. شما آقای آلبرت انیشتین رو ببرید در یک جزیره رها کنید. یک مارمولک رو هم بردارید بندازید در اون جزیره. برید و 2 ماه بعد برگردید. به نظر شما کدوم زنده مونده؟ مارمولک قطعاً. میخوام بگم ما روی شانه‌های هم ایستادیم. انسان یک موجود اجتماعی است. اگر شما انسانی رو از آموزش و فرهنگ محروم کنید، حتی اگر نیوتن باشه، به راحتی به حالتهای ابتدایی خودش برمیگرده. بنابراین غره نشیم. ما صبح توی آینه نگاه میکنیم و میگیم من به فضا میرم، من اختراع میکنم، من. نه، شما هیچ کاری نمیتونید بکنید. شما 100,000 سالم بشینید هیچ کاری نخواهید کرد. فکر نکنید توانایی خاصی دارید تا اینکه آموزش وارد میدان میشه. حالا اتفاقی افتاد، من در 2 مقالم در این مورد توضیح دادم. 2 پژوهشنامه دارم، اگر دوستان برن اونها رو بخونن، که سری زدم از میلیون ها سال پیش اومدم جلو در مورد آرواره است و این حرفا و زبان. این انگشت شست ما دورتر بوده، اینجا بود، تا که سرانجام در طول فرگشت میرسه اینجایی که هست و با سرانگشتان 4 انگشت دیگه ایجاد ارتباط. این یک حادثه بزرگ است. حالا این انگشتتون رو ببندید. آره سخت میشه. یعنی ما فکر کنم توانایی گرفتن همه چیز رو از دست میدیم بدون شست. از دست میدیم. حالا بنویسید، نمیتونید. و این کمک میکنه به ما نگارش رو، یعنی آموخته های خودمون رو نگارش میکنیم و اون نگارش ها رو به یادگار میگذاریم. بنابراین زمانی که آرش به دنیا میاد میره به سراغ اون نگارش ها و اونها رو میخونه و در یک فاصله کوتاه میره در مغز اون. ژنتیکی اینا رو شما یاد نمیگیرید. یه عمر در کله ما کردن که این در سرشت ماست، این در ذات ماست، یا فلانی ذاتاً باهوشه، ذاتاً بدجنسه، ذاتاً خسیسه. اینا همه غلط هست. اینا همه غلط و زائد هست. و بعد زبان. ما دندونهای نیش ما گذشتگان دور 15 میلیمتر بوده. الان نگاه کنید به دندانهای خودتون. شما اگر غذا رو نپزید نمیتونید گوش رو بخورید. اون رو میپزید. اون رو ساده میکنید برای هضم کردن.
امروز دندانهای شما در خدمت صحبت کردن هستند و شما صحبت میکنید و آموخته های خودتون رو با دیگران در میون میگذارید. ما روی شانه های هم ایستادیم و ما این آموزش ها رو به هم منتقل میکنیم. شما این توانایی رو در دلفین نمیبینید. دلفین نمیتونه نگارش کنه، اما دست به آموزشی میزنه حیرت آور. دست به فرهنگ سازی میزنه حیرت آور هست. باید یک برنامه دیگه رو اختصاص داد به فرهنگ در میان حیوانات دیگه. یا گرگ رو شما نگاه کنید. شما یک گرگ رو نگاه کنید که بیمار هست. در آلاسکا هستید. گرگ بیمار هست. توانایی حرکت رو نداره. گرگ دیگری 1 مایل 2 مایل میره و سرانجام پس از چند روز شکاری رو پیدا میکنه. گرسنه است. این شکار رو میخوره، میبلعه، اما جذبش نمیکنه. این توانایی رو داره این بدن که این غذای له شده رو حفظ میکنه. روزها دوباره سفر میکنه. گرسنه و تشنه برمیگرده به خانه به سراغ اون گرگ بیمار و اون چیزهایی رو که خورده بالا میاره و اون گرگ بیمار اونها رو استفاده میکنه. آخه شما کجای دنیا از این زیباتر فداکاری میبینید؟ اگر این فداکاری نیست، این دیگه واقعا شاهکار فداکاری است. شما تصورش رو بکنید، در اون سرمای آلاسکا گرگی رفته روزها تشنه و گرسنه، سرانجام به جای اینکه خودش بخوره، گرسنه و تشنه است، برمیگرده. فرهنگ به خاطر این در میان ما به ویژه پیشرفت کرد که ما توانایی نگارش رو پیدا کردیم، به یادگار گذاشتن آموخته های خودمون. حالا تکرار میکنم، قره نشید به خودتون. شما هیچی رو نمیتونید اختراع کنید، هیچی رو. من همه چیز به شما میدم. 100,000 سال دیگه برمیگردم. اگه یه دوچرخه هم اختراع کرده بودید، یک دوچرخه، ما روی شانه های هم ایستادیم و با این آموخته های خودمون رو به هم منتقل کردیم. اینجاست که باید دوباره بریم به سراغ هماوایی، به سراغ همدلی، به سراغ همپیمانی، به سراغ هوای همدیگر رو داشتن. تنها آگاهی دادن کافی نیست. باعثی که به داد هم برسیم، باعثی که دست همدیگر رو هم بگیریم. این خرد جمعی که فرمودید بسیار تاثیرگذارم هست در بقا. اگه دقت بکنیم، انسان در هنگام تولدش یکی از ضعیفترین موجوداته. ترین هست. یعنی خیلی از موجودات در بدو تولد حتی اگر مراقبت ازشون نشه امکان بقا دارن، ولی انسان جزو اون گونه هایی است که در هنگام تولد اگه تا مدت ها ازش نگهداری و مراقبت نشه احتمال بقا نخواهد داشت. بنابراین در بدو تولد یکی از ضعیفترین گونه ها هستیم که خب این همیاری جمعی و خرد جمعی رو هم نیازمندش هستیم. در رابطه با این مسئله 60 که فرمودید، یه موضوع دیگه هم که من میخوندم جالب بود برای من، اینه که ما یکی از اعضایی که از گذشتگان از پیشینیانمون به ارث بردیم ولی دیگه نیازش نداریم و کم کم داره در انتخاب طبیعی هم حذف میشه. حالا نمیدونم اگه مخاطبم بتونه این کارو بکنه، شما دستتون رو روی یک میز که قرار بدید، انگشت تهی رو به انگشت شستتون بچسبونید و سعی بکنید فقط مچ دستتون رو کمی بیارید بالا، ساق دست بچسبه و فقط مچ دست رو بیارید بالا. یه تاندون اینجا نمایان میشه که من به عنوان مثال تو دست راستم ندارم، تو دست چپم دارم. خب این از گذشتگان، از پیشینیان ما مونده، همراه ما. حکایت همون دومی است که دنبالچش مونده اما بقیهش رو نیاز نداشتیم و نگه نداشتیم. سوال انتهایی من از شما، آیا فکر میکنید هوش مصنوعی هم ممکنه گونه‌ای از فرگشت باشه؟ فرگشت به مسائل بیولوژیک مربوط میشه، نه صنعتی. هوش مصنوعی دستاورد انسان هست، دستاورد علم هست و میتونه به یاری ما بیاد. یعنی نباید از اون ترسید. و یادمون هم باشه که تازه وارد میدان نشده. ما 10 سال هست که با هوش مصنوعی سر و کار داریم. تازه نیست. تازه زیاد در موردش صحبت میشه. و اون هم میتونه واقعا به داد ما برسه، به یاری ما برسه، اما بخشی از فرگشت ما نیست. فرگشت به ساختار بدن ما ارتباط پیدا میکنه. اگر در آینده نچندان دور و درازی بشر با وجود یک ابزار بیرونی درون بدنش زندگی بکنه چی؟ یعنی اگر ما شروع بکنیم به
کاشت چیپست و ایمپلنت کردن چیپست داخل بدنمون که به واسطه این بتونیم به اینترنت و به واسطه اتصال به اینترنت بدن ما به هوش مصنوعی مجهز بشه چی؟ از این جهت عرض میکنم که خب دیگه این چیزی از بیرون وارد بدن ما شده و این ممکنه ایجاد تغییراتی بکنه در نسل‌های بعدی ما. از این جهت عرض کردم. اون از لحاظ علمی نام اون هست گزینش مصنوعی و تنها در مورد هوش مصنوعی نیست. بنابراین ما گزینش طبیعی رو داریم و بخت که داروین اونها رو وارد قلمروی علم میکنه و بعد گزینش مصنوعی که پیش از هوش مصنوعی که شما به اون اشاره کردید با داروها به ویژه وارد علم بیولوژی شد. چگونه؟ ببینید اگر شما تیروید شما خوب کار نکنه در فاصله کوتاهی خواهید مرد، اما امروز به راحتی سینتروید استفاده میکنید تا آخر عمرم راحت زندگی میکنید. صبح که بیدار میشید قبل از صبحانه نیم ساعت 40 دقیقه قبل از صبحانه یک قرص رو میخورید و تیروید شما کامل و خوب و عالی کار میکنه. این گزینش مصنوعی هست. یعنی اینجا انسان وارد میدان شده. یا برای نمونه واکسیناسیون وارد میدان میشه و بسیار رو زنده نگه میداره. گفتم ما میلیاردها تن رو داشتیم که به دنیا آمدن و یک روز بعد از بین رفتن چون متخصصین زنان نداشتیم. اگر به لطف متخصصین زنان نبود هنوز هم میزان مرگ و میر برای انسان و برای مادر بالا بود، در سطح میلیونی بود. اما امروز نه. امروز به لطف متخصصین زنان نوزاد به دنیا میاد. به لطف متخصصین کودکان این نوزاد ناتوان به حیات خودش ادامه میده. اینها گزینش‌های مصنوعی هستن، یعنی انسان وارد شده. حالا در تایید فرمایشات شما از این هم باید فراتر بریم، از دنیای پزشکی وارد دنیای فیزیک بشیم و دنیای ریاضیات و دنیای هوش مصنوعی، یعنی ترکیبی میان انسان و ترکیبی میان با صنعت، با مکانیک، با فیزیک. اینها هم دیگه وارد بخش گزینش مصنوعی میشه. خب سوالی که اینجا به وجود میاد اینه که این گزینش مصنوعی که ما امروز انجام میدیم آیا منجر به یک تغییر طبیعی میشه یا نه؟ یعنی ما ممکنه امروز با یک وسیله مکانیکی در بدنمون به عنوان مثال زندگی بکنیم، یک ابزار مکانیکی رو به خودمون اضافه بکنیم، حالا فرقی نمیکنه که این الکترونیکی هست یا نه. این باعث یک تغییر طبیعی در ما میشه یا نه؟ یعنی در آینده مثلا به عنوان مثال قدرت پروسس ذهن ما رو به شدت ببره بالا و اگر در آینده دیگه این ابزار مکانیکی رو از درون بدن انسان جدا بکنید، آیا نسل‌های بعدی ما چه تغییراتی میکنه؟ آیا اصلا تغییری میکنه؟ نه. به بحثی که شما وارد دنیای ژنتیک میشید هیچ ارتباطی به اون هوش مصنوعی در بدن شما نداره، به هیچ عنوان نه. اما اون تحولاتی که شما در ژن میبینید، اول هیچ دو انسان شبیه به هم نیستن. این رو من بگم، هیچ دو انسانی نه در گذشته شبیه به هم بوده نه در حال حاضر. هیچ انسانی در گذشته شبیه به شما بوده نه در حال حاضر. اما از این هم فراتر بریم، شما هیچ دو درختی رو هم نمیبینید که دقیقاً عین هم باشن. ما نژادهای گوناگون انسان هم نداریم. نژاد یک واژه علمی است، یک واژه بیولوژیک هست، یک واژه سیاسی نیست و یک کمیته علمی تصمیم میگیره که آیا نژاد تازه ایجاد شده یا نه. اصلا تو تعریفش اگر اشتباه نکنم این میزان تغییرات باید از 1% بیشتر باشه که ما اسم دو نژاد مختلف رو روش بذاریم. درسته؟ کاملا دقیقاً. بنابراین شما این ژن‌ها رو به نسل بعد منتقل میکنید، اما این هوش مصنوعی نه روی اون ژن‌ها اثری داره نه در انتقال آموخته‌های شما از طریق اون ژن‌ها به نسل بعدی. نمیدونم، تخمینم اینه که انسان آینده قدرت آنالیزش خیلی باید بیشتر از الان باشه، چون اگر این گونه نباشه احتمالاً خودش به دست خودش با توسعه هوش مصنوعی منقرض خواهد شد. البته خب اینا همه حدس و گمانه، یعنی اطلاعات دقیقی که در دسترس نیستی، آینده پژوهی باید بشه بابت همچین موضوعی، ولی فکر میکنم به واسطه اتصال انسان به این هوش مصنوعی و اتصال خود انسان اساساً به اینترنت، فکر میکنم توانایی آنالیزش به شدت افزایش پیدا خواهد کرد. حالا اینکه آیا اگر توانایی این اتصال رو بعد از چند نسل ازش بگیری این میزان از توان آنالیز قوی درش مونده یا نه، شما میگید نه دیگه، مگه اینکه بهش مجهز بمونه. درسته؟ یا اینکه شما رو بیمار کنه، میتونه شما رو بیمار کنه، یعنی اگر روی ژن‌ها اثر منفی بذاره. اما هنوز شما هم همین حالا اون توانایی رو دارید، مغز شما اون توانایی رو داره اگر اون امکان رو بهش بدن. من سوالات متعددی در این رابطه پرسیدم از شما جناب دکتر نوذری که البته برخیش به واسطه کنجکاویم نسبت به آینده است و چون امکان آینده پژوهی نداریم قاعدتاً
بر اثر حدس و گمان هست و مبنای علمی ممکن نداشته باشه. راه درازی در پیش داریم تا بفهمیم در آینده چه خبر خواهد بود. اما اگر موضوعی هست که ترجیح میدید مطرحش بکنید و بین سوالای من نبود، من ذهنم یاری نکرد که از شما بپرسم، خوشحال میشم بشنوم. نه، فوق‌العاده بود. چقدر خوشحالم که تونستم در خدمت شما باشم و به لطف شما بتونیم یک پلی بزنیم، به ویژه با نوجوانان و جوانان ایران عزیز، و میخوام بدونن که واقعا نقطه مشترک همه ما عشق به ایران هست. با سپاس از شما. سپاس از محبت شما. ممنون که دعوت من رو فیوز پذیرفتید، با اینکه میدونم وقت هم نداشتید. امیدوارم شما هم از این گفتگو لذت برده باشید. کمی دقیق تر به اطرافتون نگاه کنید. فیوز هفته بعد رو هم از دست ندید. بدرود.